سلام بچه‌ها. این 18 تا ویدیو رو 2 سال پیش در کانالی که من فعالیت داشتم ضبط کردم. و حالا تمام این 18 ویدیو رو توی یک ویدیو براتون جمع‌آوری کردم که شما هم استفاده کنید. این ویدیو به 18 پارت مختلف تقسیم شده که هر پارتش یک محتوای جداگانه رو بهتون یاد میده. امیدوارم که براتون مفید باشه. Let's go. تو این ویدیو میخوام با هم دیگه 50 عبارت خیلی مهم و پرکاربرد رو همراه با تلفظ صحیحشون یاد بگیریم. قبل از اینکه شروع کنیم ازتون میخوام اگر دارید ویدیو رو نگاه میکنید و به چنل سابسکرایب نیستید حتما همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و یکی از همراهان همیشگی ما در این کانال باشید. در ضمن باید بهتون بگم برای سابسکرایب شدن نیاز هسته که شما در یوتیوب یک حساب و یا اکانت داشته باشید. پس اگر تا الان اکانت نساختید همین الان این کار رو انجام بدید. خیلی زمان نمیبره، کمتر تقریبا 1 دقیقه. و یه چیز عالی دیگه اینم که با اکانت داشتن شما میتونید زیر ویدیوها کامنت بدید و به ما بگید که در مورد ویدیوها چه نظری دارید. اگر آماده هستید بریم سراغ ویدیو. اولین عبارت اینجا you're right. راست میگی، حق با توه. you're right. این مخفف you are right هستش. don't worry. عیب نداره، نگران نباش. داری به طرف یه حالت تسلی خاطر میدی که عیب نداره. don't worry. that's kind of you. نظر لطف شماست. یه نفر یه کامپلیمنت و یا تمجیدی از شما میکنه، شما بهش جواب میدی میگی that's kind of you. به جای kind میتونید کلمه nice هم استفاده کنید. بگی that's nice of you. نظر لطف شماست. I have no idea. نمیدونم، هیچ ایده‌ای ندارم. در واقع همون I don't knowه. یه ورییشن، یه حالت دیگه‌اش هستش که شاید توی فیلم ها شنیدید و یا بشنوید. I have no idea. Are you all right? حالت خوبه؟ داری از طرف میپرسید که چیزیش نیست؟ حالش خوبه؟ معمولا این سوال موقعی استفاده میشه که داری از طرف میپرسید که اوکیه. بعد از به فرض حالا یک اکسیدنت و یا تصادفی که انجام میشه از طرف میپرسی Are you all right؟ به جای all right میتونی از کلمه اوکی هم استفاده کنی. بگیم Are you okay؟ توجه داشته باشین اینم داخل پرانتز بگم Are you okay و Are you all right برای حال احوال پرسیده نمیشه، استفاده نمیشه. من اینو خیلی موقع شنیدم که توی سلام احوال پرسی میپرسن Are you okay؟ این غلطه. این Are you all right و Are you okay موقعی استفاده میشه که داری میخوای مطمئن بشی که طرف حالا یه صدمه چیزی ندیده. Are you all right؟ Are you okay؟ Great to see you again. خوشحالم میبینمت. Great to see you again در واقع بعد از چندمین بار دیدن داره میگه دوباره خوشحالم که میبینمت. How's it going؟ اوضاع چطوره؟ چه خبر؟ در واقع توی حال احوال پرسیده میشه. How's it going؟ Can't complain. شکایتی ندارم. در واقع موقعی گفته میشه که میخواد بگی که همه چی اوکیه، هیچ شکایتی نیستش. Can't complain. Same as usual. مثل همیشه. I miss you. دلم برات تنگ شده. That's unbelievable. That's nuts. That's unbelievable. That's nuts. باور نکردنیه. چقدر عجیب. Take it easy. سخت نگیر. بی خیال. Are you ready؟ آماده ای؟ Are you ready؟ Take your time. عجله نکن. Move it. Hurry up. بجم. عجله کن.
Time's up. Time's up. وقت تمومه. Good job یا great job. آفرین. کارت عالی بود. Anyway. به هر حال. Anyway. By the way. By the way. در ضمن. راستی. Won't happen again. Won't happen again. دیگه تکرار نمیشه. Never mind. Never mind. ولش کن. بی خیال. Sorry I'm late. Sorry I'm late. ببخشید دیر کردم. Calm down. Calm down. آروم باش. What's going on? چه خبره؟ What's going on? I got it. I got it. فهمیدم. گرفتم. I don't get it. I don't get it. متوجه نمیشم. What do you mean? What do you mean? یعنی چی؟ منظورت چیه؟ Go away. Go away. دور شو. از من دور شو. Get lost. Get lost. گم شو. Stop it. Stop it. بس دیگه. Keep at it یا keep it up. Keep at it. Keep it up. ادامه بده. در واقع به نفره میگیم که یه کاری رو ادامه بده. داریم تشویقش میکنیم. Keep at it. Keep it up. Keep me posted. Keep me posted. منو در جریان بذار. به من اطلاع بده. Not your concern. Not your concern. به تو مربوط نمیشه. شاید یک عبارت دیگه شنیدید مثل none of your business که اون هم در واقع همین معنا رو میده. Take care. Take care. مراقب خودت باش. Get well soon. Get well soon. زود خوب شی. این رو به این نفره میگیم که مریض حال هستش، کسالت داره و بهش میگیم که امیدوارم زود خوب شی. Get well soon. Leave me alone. Leave me alone. ولم کن. تنهام بذار. Trust me. Trust me. به من اعتماد کن. Could you do me a favor? Could you do me a favor? میشه یه لطفی برام بکنی؟ یه کاری برام انجام بدی؟ Could you do me a favor? I promise you. I promise you. بهت قول میدم. Anything else? دیگه چی؟ Anything else? این سوال میتونه جای مختلف استفاده بشه. به فرض دارید یه خریدی میکنید، یه نفر میپرسه دیگه چی؟ حالا به فرض یه لیستی رو براتون جمع آوری کرده، میپرسه anything else، یا یه نفر داره ازتون سوال میکنه، شما میخواد بگید دیگه چی؟ دیگه چی سوال داری؟ Anything else? Guess what? حدس بزن چی شده؟ Guess what? Good old days. یادش بخیر. Good old days. Get off my back. Get off my back. دست از سرم بردار. به جای back میتونید از کلمه hair H-A-I-R که به معنای مو هستش استفاده کنید. بگید get off my hair. همون معنی رو میده دست از سرم بردار. Act your age. Act your age. مطابق با سنت رفتار کن. That's a pity یا what a pity.
چقدر حیف. حیف. It doesn't matter. It doesn't matter. مهم نیست. Dig in. Dig in. بزن به رگ. اینو موقعی استفاده میکنن که میخوان شروع به خوردن بکنن. Dig in. How does that sound? How does that sound? چطوره؟ این سوال موقعی پرسیده میشه که به فرض شما یک پیشنهادی به یه نفر میدید، پشت سرش میپرسید How does that sound? چطوره؟ به فرض یک مثال بزنم بگید که We could go to the cinema and watch a movie. How does that sound? Easy does it. آرومتر، یواش. این رو موقعی یه نفر به شما میگه، به فرض یا شما به یه نفر میگید که آرومتر کار رو انجام بده. به فرض یک میزی رو دارین جابجا میکنید که خیلی حساس، شکننده است. شما میگه easy does it. آرومتر، یواشتر. Easy does it. Talk later. Talk later. بعداً صحبت میکنیم. تو این ویدیو با هم دیگه میخوایم 25 کلمه اولیه و بسیار مهم انگلیسی رو همراه با مثالشون یاد بگیریم. بچه سعی کنید بعد از اینکه کلمه و یا جمله رو میخونم شما هم بلند برای خودتون تکرار کنید. اولین کلمه این که اینجا داریم to be، بودن. am is are. خود to be اینفینیتیو و یا مصدر فعلشه که معنای بودنه، ولی ما اینجا فعلای am is are رو تارگت قرار دادیم با مثالایی که اینجا نوشته I am very happy. من خیلی خوشحال هستم. am is are. am با I استفاده میشه. I am. من هستم. I am very happy. is با سابجکت های سوم شخص استفاده میشه. he و یا she. He is busy. او مشغوله. سرش شلوغه. are با جمع ها مثل شما you یا ما we یا با they آنها. We are excited. ما هیجان زده‌ایم. I am happy. He is busy. We are excited. Have داشتن. Have. Have. I have a question. من یک سوال دارم. She has 2 dogs. او 2 سگ داره. توی سوم شخص فعل‌ها s و یا es میگیرن که ما اینجا توی این ویدیو بهش رسیدگی نمی‌کنیم، ولی یاد داشته باشید که فعل have برای سوم شخص ها مثل she و یا he و یا it تبدیل به has میشه. پس نمیگیم she have، میگیم she و یا he و یا it has. John doesn't have any energy. John هیچ انرژی نداره. اگر توجه کرده باشید اینجا have has نشده. اگرچه جان اینجا اومده، جان یه سوم شخصه. باید توجه کنید که توی جملات منفی فعل تغییر نمیکنه. فقط توی جملات مثبت سوم شخص فعل s و یا es میگیره. I have a question. She has 2 dogs. John doesn't have any energy. Do انجام دادن. Please do what I say. لطفاً کاری رو که من میگم انجام بده. I will do my best. یعنی بهترینم رو انجام میدم، یعنی بهترین تلاش و یا بیشترین تلاشم رو میکنم. Will you do this for me? این کار رو برای من انجام میدی؟ Please do what I say. I will do my best. Will you do this for me? گفتن. Say. Say what you want.
هر چیزی که دلت میخواد بگو. I want to say something. من میخوام یک چیزی رو بگم. Get. گرفتن، خریدن، فهمیدن. Get یکی از فعلایی توی انگلیسیه که خیلی معنا داره. چند تا معنایی که اینجا کاور کردیم اینا هستن: گرفتن، خریدن و یا فهمیدن. Go get your book. برو کتابت رو بگیر یا بیار. I'll go get some milk. میرم یه مقدار شیر بخرم. I don't get this lesson. این درس رو متوجه نمیشم. Make. ساختن و یا پختن. John makes toys. جان اسباب بازی درست میکنه، میسازه. I am making dinner. دارم شام میپزم. Go. رفتن. I go to work. من میرم سر کار. Jill goes to bed at 11 p.m. Jill ساعت 11 شب میره به رخت خواب. Know. دانستن و یا شناختن. I know Jack. جک رو میشناسم. I don't know this word. این کلمه رو نمیدونم. Take. گرفتن. Take this umbrella. It's raining. این چتر رو بگیر. داره بارون میاد. See. I see a dog on the street. من توی خیابون یک سگ میبینم. Without my glasses, I can't see very well. بدون عینک هام خیلی خوب نمیتونم ببینم. توی انگلیسی میگیم عینک ها، glasses، نمیگیم عینک. glasses. Come. آمدن. Come to the office tomorrow. فردا به دفتر بیا. Jack can't come. He is sick. جک نمیتونه بیاد. مریضه. Think. فکر کردن. I think it's raining. فکر میکنم که داره بارون میاد. I can't think when I'm sleepy. وقتی که خوابالوام نمیتونم فکر کنم. Look. دیدن و یا نگاه کردن. Look at the clouds. به ابرها نگاه کن. Why are you looking at me? چرا داری به من نگاه میکنی؟ Want. خواستن. I want to learn English. میخوام انگلیسی یاد بگیرم. She wants to go. او میخواد بره. Give. دادن. Give me the books. کتاب ها رو بده به من. Dad gives me $2 every day. پدر هر روز به من $2 میده. Use. استفاده کردن، به کار بردن. I use my laptop every day. لپتاپم رو هر روز استفاده می کنم. She can't use her phone because it has no signal. او از تلفنش نمیتونه استفاده کنه به خاطر اینکه هیچ سیگنال و یا هیچ ریسپشنی نداره. Find. پیدا کردن. I can find lots of new words in this book. میتونم توی این کتاب کلمات خیلی زیادی پیدا کنم.
tell گفتن. Tell me a story. به من یک داستان بگو. I can't tell you my secret. نمیتونم رازم رو بهت بگم. Ask پرسیدن. Ask me and I'll answer. از من بپرس و من جواب میدم. I want to ask you a question. میخوام ازت یک سوال بپرسم. Work کار کردن. Peter works hard. پیتر سخت کار میکنه. This computer doesn't work. این کامپیوتر کار نمیکنه. seem به نظر رسیدن. It seems you are tired. به نظر میرسه که خسته ای. Feel I feel really hungry. خیلی احساس گشنگی میکنم. I feel very energetic. خیلی احساس شادابی و یا پر انرژی میکنم. Try I try to learn 20 words a day. تلاش میکنم روزانه 20 کلمه یاد بگیرم. Jack tries very hard. جک خیلی سخت تلاش میکنه. Leave We will leave the meeting in 10 minutes. ما جلسه رو 10 دقیقه بعد ترک میکنیم. Call زنگ زدن و یا صدا زدن. Call me later. I'm busy. بعداً بهم زنگ بزن. الان سرم شلوغه. خب بچه‌ها یک بار دیگه فقط کلمات اصلی رو من 2 بار هر کدوم رو تلفظ میکنم. سعی کنید که بعد از تلفظ من برای خودتون بلند تلفظ کنید. To be To be Am Am Is Are Have Do Say Get Make Go No Take See Come Think Look Want Give Use Find Tell Ask
ask, work, work, seem, seem, feel, feel, try, try, leave, leave, call, call. اوکی بچه‌ها، این هم از 25 کلمه اولیه و بسیار مهم انگلیسی که حتما باید معناهاشون رو و طرز استفادهشون رو بدونید. پس با نگاه کردن ویدیو و تکرار تلفظها و دیدن اون مثال هایی که توی ویدیو براتون نوشتم، سعی کنید که این کلمات رو کامل یاد بگیرید. توی این ویدیو میخوام در مورد کلماتی با هم دیگه کار کنیم که توی انگلیسی خیلی گیج کننده هستن و معمولا قاطی میشن. خیلی قاطی میکنن که تفاوت اینا چیه، چون اکثرا از نظر نوشتاری و یا تلفظ کردن خیلی شبیه هم دیگه هستن. اولین کلمه که اینجا نوشتم advice هستش. ببینید دو تا کلمه داریم، advice, advise. advice, advise. توصیه و یا نصیحت به عنوان اسم، advise توصیه کردن و یا نصیحت کردن. advice with an s sound با یه صدای s is a noun، یک اسمه. مثل اینکه یه جمله اینجا نوشتیم به عنوان مثال you can give your friend some advice، یعنی به دوستات میتونی توصیه هایی بدی. my father gives me good advice، پدر من بهم توصیه های خوبی میده. پس advice با صدای C یعنی توصیه و نصیحت به عنوان اسم به کار میره، در حالی که advise with a Z sound Z is a verb، یک فعله، یعنی توصیه کردن و یا نصیحت کردن. With this word you can advise your friend، یعنی با این کلمه میتونی دوستت رو نصیحت کنی، بهش توصیه بدی. He advised me to learn Chinese for my business. به هم توصیه کرد که برای کسب و کارم چینی یاد بگیرم. پس یک بار دیگه تلفظشون advice به معنای توصیه و نصیحت، advise توصیه کردن و یا نصیحت کردن. تفاوتشون از نظر نوشتاری فقط یک S توی حالت فعل و یک C توی حالت اسمه. کلمه‌های دیگه affect, effect. affect, effect. affect با یه A used as a verb به عنوان یک فعل استفاده میشه. warm weather affects your performance. هوای گرم عملکردت رو روش تأثیر میذاره. affect به عنوان فعل که استفاده بشه یعنی تأثیر گذاشتن. Coffee can affect your overall mood. قهوه میتونه روی حالت کلیت تأثیر بذاره. Effect با E used as a noun به عنوان اسم استفاده میشه. We can already see the effects of global warming. میتونیم تأثیرات و یا اثرهای گرمایش زمین رو ببینیم. The effects of eating vegetables is apparent on my body. یعنی اثرات و یا تأثیرهای خوردن سبزی روی بدنم خیلی واضحه. apparent واضح. پس تلفظشون affect, effect. affect به عنوان ورب، فعل یعنی تأثیر گذاشتن. effect یعنی تأثیر، اثر. تنها تفاوتشون هم همون حرف اول. توی حالت اسم E داریم، توی حالت ورب A. دو کلمه بعدی compliment, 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 compliment. compliment به معنای تعریف و یا تمجید و یا تعریف و یا تمجید کردن، هم فعل هم اسم. compliment یعنی متمم، تکمیل کننده، چیزی که یک چیز دیگر رو
تکمیل میکنه، با بودنش تکمیل کننده یک چیزیه. به مثالا دقت کنید. Compliment. To say nice things to someone. definition انگلیسیش. به یک کسی چیزهای خوبی گفتن. My teacher complimented me on my test results. معلمم در مورد نتایج امتحانم خیلی از من تعریف کرد. یعنی از من تمجید کرد. I love receiving compliments. یعنی از تعریف تمجید شنیدن و یا گرفتن خوشم میاد. پس هم به عنوان فعل و هم به عنوان اسم استفاده میشه. تلفظ compliment. کلمه بعدی complement. To add something to complete something else. یک چیزی رو اضافه کردن تا یک چیز دیگه ای رو کامل کردن. Your tie really complements your outfit. یعنی کراواتت خیلی به کل لباست میشینه، تکمیلش میکنه. اگر حالا توی فارسی خیلی ترجمهش کنیم خیلی جور در نمیاد تکمیل کننده، چون اینجور حالت استفاده نمی کنیم، ولی در واقع بخوایم تحت لفظی اینو ترجمه کنیم یعنی کراواتت لباست رو، یعنی کل لباسی که پوشیدی رو تکمیل میکنه. اینجوری ترجمه میکنیم که خیلی بهت میاد، میشینه روی لباسای دیگت. The butter complements our breakfast. کره صبحونه ما رو تکمیل میکنه، یعنی بدون اون صبحونه ما ناقصه. از نظر تلفظ compliment complement compliment complement. فقط تنها تفاوتی که دارن ای توی compliment و آی توی compliment. compliment compliment. کلمه دیگه که خیلی موقع‌ها شنیدم که خیلی اشتباه به کار میبرن، خیلی ها اشتباه به کار میبرن و خیلی هم مرسوم شده جدیداً توی اینستاگرام و سوشال میدیا که کاملا اشتباه می نویسن. حالا نمیدونم از قصد این کار رو میکنن یا تفاوتشون رو نمیدونم. کلمه loose lose loose lose loose گشاد و یا شل. lose گم کردن، از دست دادن. کلمه loose not tight unattached. not tight یعنی تنگ نیست، در واقع گشاده. unattached شل. The tie is loose. کراوات شله. A loose t-shirt feels very comfortable. یعنی یک تیشرت گشاد باز خیلی راحته. تلفظ loose lose z lose. Not to have something, unable to find something, to not win. یعنی چیزی رو نداشتن، چیزی رو گم کردن. Unable to find something یعنی نداشتن قابلیت برای پیدا کردن چیزی که در واقع میشه گم کردن. To not win یعنی نبردن، شکست خوردن. مثال Don't lose your ID cards. ID کارت ها و یا کارت های شناسایی تو گم نکن. I don't want my favorite team to lose. یعنی نمیخوام که تیم مورد علاقم ببازه. پس توجه کنید. loose مثل کلمه loose که توی فارسی به کار میبریم. loose با 2 تا او. lose با یه دونه او. lose loose. کلمه بعدی breath breathe breath breathe breath breathe. breath به معنای نفس، تنفس، یک اسمه. breathe نفس کشیدن. فقط تفاوتشون که میبینید توی ای آخره. این ای که اضافه میشه این رو فعل میکنه. breathe. به یه نفر میخواد بگی نفس بکش. breathe. پس کلمه breath به معنای نفس، breathe نفس کشیدن. breath noun the air that goes in and out of your lung. هوایی که وارد شش و خارج میشه ازش. Let me catch my breath. بذار نفسمو تازه کنم.
Let me catch my breath. Take deep breaths and wait 5 seconds. یعنی نفس‌های عمیق بکش و 5 دقیقه صبر کن. Take deep breaths and wait 5 seconds. Breathe. Verb. فعل. To inhale and exhale. Inhale یعنی هوا رو داخل دادن. Exhale یعنی هوا رو بیرون دادن. Breathe slowly. آرومتر نفس بکش. James has breathing difficulties. James مشکلات تنفسی داره. پس یک بار دیگه تلفظ. Breath اسم نفس و یا تنفس. Breathe نفس کشیدن به عنوان فعل استفاده میشه. کلمه دیگه immigrate. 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 Immigrate به معنای مهاجرت کردن از. یعنی چی؟ یعنی ما وقتی از کلمه immigrate استفاده میکنیم اونجایی که ازش خارج میشیم، یعنی از اونجا نقل مکان میکنیم مهمتره. یعنی مبدأ ما توی جملمون immigrate میشه مهاجرت کردن به. اینجا immigrate اگر immigrate استفاده کنیم مقصد ما مهمترین جزء جملمونه. خب حالا یعنی چی؟ اگر متوجه نشدید به جملات نگاه کنید. Emigrate from از یک جایی مهاجرت کردن. To move from a city or country to live somewhere else. از یک جایی نقل و مکان کردن به یک جای دیگه. مثال My grandpa emigrated from Russia in 1950. پدر بزرگم از روسیه مهاجرت کرد در سال 1950. یعنی چی؟ یعنی روسیه رو ترک کرد به یک جای دیگه که حالا توی جمله نگفته. پس اینجا راشا مبدأ توی جمله مهمه. اینجا باید thousands of people emigrate from Middle Eastern countries. یعنی هزاران نفر از کشورهای خاورمیانه‌ای مهاجرت میکنن. پس emigrate وقتی استفاده میشه مبدأ باهاش استفاده میشه. از یک جایی مهاجرت کردن، یک جایی رو ترک کردن. شما اگه جملتون باشه که بگی از ایران مهاجرت کردم اینجا، میگی I emigrated from Iran. اگر میخوای بگی که مهاجرت کردم به یک کشوری از کلمه immigrate استفاده میکنی. immigrate into یا to مهاجرت کردن به. To move to a city or country to live یعنی به یک شهر و یک کشوری نقل و مکان کردن. مثال My aunt immigrated to the US in 1994. Aunt حالا خاله، عمه، زنمو، زندایی همشون استفاده میشن. میگیم aunt، میگیم my aunt یعنی حالا خالم سال 1994 به آمریکا مهاجرت کرد. اینجا اگه توجه کنیم میگیم پدر بزرگم از روسیه مهاجرت کرد. اینجا میگیم به آمریکا مهاجرت کرد. When did you immigrate to Sweden? کی به سوئد مهاجرت کردی؟ تلفظشون هم خیلی راحته. Emigrate. Immigrate. Emigrate. Immigrate. Next. کلمه آخر توی این ویدیو historical. خیلی شبیه همن. بعضی فکر میکنن که دقیقاً یک معنا دارن ولی نه. کاملا هم متفاوت نیستن ولی خب یک تمایزی توی معنیاش وجود داره. historical. فقط اینجا یه al اضافه شده. historical. historic یعنی یک چیز مهم. از نظر تاریخی یک چیز مهمی بوده. حالا یک شهری، یک جای، یک انسانی، یک رویدادی. historical یک چیزی که به تاریخ بستگی داره، یعنی قدیمیه، توی تاریخ بوده. مثلا یک شهر تاریخی، حالا شاید مهم هم نباشه. پس historic این مهم بودن خیلی مهمه. مثال ها: historic, important, famous,
influential خیلی مهم، خیلی مشهور. We visited so many historic parts of the city. یعنی خیلی از مکانهای مشهور شهر رو دیدیم. Invention of airplanes was a historic moment for mankind. یعنی اختراع هواپیما یک لحظه خیلی مهم تاریخی بود برای انسان. پس هیستوریک به یک چیز مهم، تاریخیه ولی مهمه. هیستوریکال قدیمی و تاریخیه ولی حالا شاید مهم نباشه. Historical related to history مربوط به تاریخ. Many historical figures lived in this city. خیلی آدم‌های یعنی تعداد زیادی انسان‌های تاریخی اینجا زندگی کردن. This is a historical manor dating back to the 1600s. این یک قصر تاریخیه که برمیگرده به سال 1600. سده 1600. پس تفاوتشون اینه که historic به یک چیز مهم و یا مشهور خطاب میکنه. historical به یک چیز تاریخی. historical. How's it going everybody? سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یک ویدیو دیگه در خدمت شما هستم. ویدیو خیلی مهم و مفیدیه که توش میخوایم با هم دیگه طریقه استفاده کلمه how در سوالی رو یاد بگیریم. سوال اول، How are you؟ چطوری؟ نه چطوری. این how are you که پرسیده شده در واقع احوال پرسیه. از شما پرسیده میشه How are you؟ How old are you؟ چند سالته؟ How old are you؟ چند سالته؟ این how old به معنی اینه که چند سالته. How many siblings do you have؟ How many siblings do you have? How many اینجا WH question مونه. How به همراه many استفاده شده. How many siblings do you have? چند تا خواهر و برادر داری؟ Siblings یعنی خواهر و یا برادر، هر دو رو در واقع در بر میگیره. وقتی طرف میپرسه How many siblings do you have؟ میپرسه چند تا برادر و خواهر داری. در واقع هر دو رو در بر میگیره. How tall are you؟ قد چقدره؟ یعنی اون سایز عمودی چقدره؟ How tall are you? How به علاوه کلمه tall. How big is your house? اندازه و یا داخل پرانتز متراژ خونتون چقدره؟ ببین این سوالی که اینجا نوشتیم متراژ توش نیستش. در واقع اینی که نوشتم بخواد کمک کنه که منظور ما از پرسیدن how big is your house اینه که میخوایم سایز و یا متراژ یک جای رو بدونیم. حالا میشه how big is your classroom, how big is your bedroom, how big is your anything. How far is your school or university? تا دانشگاه و یا مدرسه شما چقدر فاصله است؟ How به علاوه کلمه far. How often do you watch movies? چند وقت یه بار فیلم میبینی؟ میخوایم فریکونسی و تناوب انجام کاری رو از یه نفر بپرسیم که چند وقت یه بار ورزش میکنی؟ چند وقت یه بار زبان میخونی؟ How often do you study English? How often do you exercise? و اینجا how often do you watch movies? How fast do you run? چقدر سریع میتونی بدوی؟ با چه سرعتی میتونی بدوی؟ در واقع how fast میشه با چه سرعتی؟ چقدر سریع do you run? How deep is this pool? این استخر چقدر عمق داره؟ یعنی چقدر عمیقه؟ How به علاوه کلمه deep. و در آخر ویدیو بهتون بگم که کلمه how و یا WH how رو میتونیم به علاوه هر ادجکتیوی بسازید. بگید که how amazing میگه چقدر خارق‌العاده. Amazing خارق‌العاده. How dark چقدر تاریک. How easy چقدر آسون. How ugly چقدر زشت. How serious چقدر جدی. پس how به علاوه تقریبا تمامی صفت‌ها میتونه شکل بگیره.
everyone, how's it going? Welcome back. سلام به همگی، خوش اومدید به یک ویدیو دیگه در چنل ما. توی این ویدیو اومدم در مورد یک چیز صحبت کنم که یک مقدار برای لنگویج لرنرها گیج کننده میشه. اینه که توی چه مواقعی از have و یا have got استفاده میکنیم. بچه‌ها بذارید من پوینترم رو روشن کنم. Here ya. چه تفاوتی بین have و have got هستش؟ اولین چیزی که اینجا نوشتم they both have the same meaning. Used as possessions. هر دوشون یک معنا دارن و در حالت مالکیت استفاده میشن. یعنی که اگر شما بخواید برای یه چیزی مالکیت رو اعلام کنید، در واقع بگین که من یک چیزی دارم، بگید که مثلا ماشین دارم، یک کلید دارم، یه سگ دارم، هر چیزی میتونید از هم have و یا have got استفاده کنید. مثلا که اینجا دارم I have a dog, I've got a dog. I have a dog، من یه سگ دارم. I've got a dog، من یه سگ دارم. هیچ تفاوتی از نظر معنایی ندارن. این I have هستش که به صورت مخفف استفاده شده. میتونید بگین I have got a dog، هیچ فرقی نداره. My father has a bike، پدر من یک دوچرخه داره و یا موتور داره. این معنای بایک بعضی جاها میتونه معنای موتور هم بده. My father has got a bike. My father has a bike. My father has got a bike. پس از نظر معنایی توی حالت مالکیت هیچ تفاوتی با هم دیگه ندارن. میتونی کلمات دیگه استفاده کنید، میتونید جملات دیگه بگید. مثلا بگید I have a computer. I have got a computer. My cousin has a cat. My cousin has got a cat. My parents have a villa. My parents have got a villa و خیلی مثالای دیگه. پس اولین چیزی که متوجه شدیم اینه که they both have the same meaning. یک معنا دارن. Used as possessions و توی مالکیت استفاده میشن. ولی یک چیزی که باید بهش دقت کنید که توی حالت منفی که بگید من یک چیزی رو ندارم، توی حالت have از don't و doesn't استفاده میکنیم. ولی توی حالت have got از خود have توی حالت منفی استفاده میکنیم. یک چیزی رو بهتون بگم به یاد داشته باشید. با have got به هیچ عنوان do و does نمیاد، چه منفی چه مثبت. پس این رو همین الان یادداشت کنید، یه جای یادتون باشه که have got do و does رو قبول نمیکنه. پس اگر بخواین have got و has got رو منفی کنید، خود کلمه have به haven't و کلمه has به hasn't تبدیل میشه. I don't have a phone. من گوشی ندارم. من یک تلفن ندارم. I haven't got a phone. یک معنا داره. من گوشی ندارم. She doesn't have a car. She hasn't got a car. خیلی راحته. پس اینو متوجه باشید که have got و has got به هیچ عنوان do و does رو توی جملاتشون قبول نمی کنن. نکته بعدی. Have got is more common in the UK. Have got خیلی رایج‌تره توی UK, United Kingdom, توی بریتانیا, especially for negatives and questions, به خصوص برای جملات منفی و سوالی. پس have got یه مقدار رایج‌تره توی کشورهایی که توی بریتانیا هستن، مثل انگلستان، ایرلند، اسکاتلند. مثلا که اینجا داره Do you have time? Have you got time? Do you have time? وقت داری؟ Have you got time? وقت داری؟ I don't have a clue. I don't have a clue یه حالت اکسپرشنال داره، یه حالت اصطلاحی داره، یعنی هیچ ایده ای ندارم، یعنی نمیدونم. حالا یه نفر ازتون سوال میپرسه میگه نمیدونم. حالا یه سوال میپرسه میگه what time is it؟ ساعت چنده؟ شما میگی نمیدونم. I haven't got a clue یا I don't have a clue یک معنا داره. I don't have a clue. I haven't got a clue. پس یک تفاوتی که بین have و have got هستش که have got به خصوص توی منفی و سوالی توی یونایتد کینگدم بریتانیا رایج تره. قسمت بعدی be careful when making a question with have got. مراقب باشین وقتی که میخواین حالت سوالی have got رو بنویسید. پس گفتیم که have got به هیچ عنوان از do و does استفاده نمیکنه. do و does توی have got قابل قبول نیستش. به فرض اگر شما بگین Do you have got any children؟ این سوال کاملا غلطه. Do و have got توی یک سوال به شما با هم دیگه نمیاد. پس اگر بخواین Do you have money رو با have got بگین، میگین Have you got money؟ Have you got money؟
have has به علاوه subject حالا هر کسی میتونه باشه you, she, he, John, anyone به علاوه got و بقیه سوال. این حالت استراکچر و اون فرمیشن سوالتون میشه که have و has رو اول میارید، subject رو بعدش میارید که همون you, I, he, she و یا میتونه اسم باشه مثل جان، سارا، مایکل به علاوه got و بقیه سوال. Have you got a lighter؟ آیا فندک داری؟ Has Diane got a sister؟ دیان خواهر داره؟ Have you got a laptop؟ تو لپتاپ داری؟ پس توی have got و has got به هیچ عنوان از do does استفاده نمی کنیم. سوالای دیگه مثل Hey, have you got any time? Have you got a dog? Have you got a house? Have you got any money in your pocket? Have you got any energy? Anything else is possible. Have و have got common errors. خب یک سری اشتباهایی که اکثرا توی استفاده کردن از have و have got پیش میاد. یکیش we don't use have got for habitual actions. habitual یعنی عادتی، چیزهایی که ما به صورت عادت انجام میدیم. پس برای اکشن ها و کارهایی که مدام صورت میگیره و عادتی هستن به هیچ عنوان از have got و has got استفاده نمی کنیم. یعنی چی؟ I have a headache today. یعنی امروز من سردرد دارم. I have got a headache today. من امروز سردرد دارم. پس هر دو جمله یکی هست. ولی به این جمله نگاه کنید. I usually have a headache. من معمولا سردرد دارم یا معمولا سرم درد میگیره. این usually بیانگر اینه که یک چیزی تکرار میشه، پس در واقع habitual action یه حالت عادتیه. پس اگر I usually have a headache رو بخوایم با have got بنویسیم از نظر منطق و گرامری غلطه. نمیتونیم بگیم I usually have got a headache. پس از قیدهای تناوب به هیچ عنوان با have got استفاده نمی کنیم. یا مثلا بگیم که I often have got problems with math. این جمله رو بخوایم بگیم معنا کنیم چی میشه؟ یعنی من معمولاً با ریاضی مشکل دارم. پس اگه بخوایم اینجور جمله رو بگیم از have got استفاده نمی کنیم. میگیم که I usually یا I often have problems with math. got باید از جمله بره. یک اشتباه دیگه. For actions we use have not have got. برای یک سری اکشن ها یعنی اون کارهایی که انجام میگیره از فعل have استفاده میکنیم، از have got به هیچ عنوان استفاده نمی کنیم. یعنی چی؟ فکر میکنم اگر کتاب انگلیسی خونده باشید یا هر جا دیده باشید میشنوید که میگن let's have dinner, let's have lunch. این have چرا به کار میره؟ have با یک سری در واقع با خیلی از اسمها به کار میره که معنای خودش رو داره. معمولا ما اولین چیزی که میخوام بهتون بگم اینه که have با یک میل به کار میاد، یک غذا، وعده غذایی مثل لانچ، بریکفاست، دینر معمولا از have به کار میرن. حالا سوال پرسیده میشه نمیتونیم ایت به کار ببریم. چرا ایت به کار میرن؟ میشه ایت بریکفاست، ایت لانچ، ایت دینر، ولی have برای وعده غذایی خیلی بهتره. have حالا breakfast, lunch و یا dinner. مثالا که اینجا زدم let's have some juice. have اینجا به معنای میل کردن، نوشیدنه. when are we having lunch. have اینجا به معنای میل کردنه. I had a good time at the party. یعنی خیلی تایم خوبی داشتم توی پارتی، بهم خوش گذشت. در واقع اینا چی هن؟ اول پارت این ویدیو گفتم که have و have got یکسانن اگر برای مالکیت استفاده بشن. مثل اینکه شما بگید که من یک ماشین دارم، یک گربه دارم، اونجا میتونی با have و یا have got جملات رو بسازی. ولی have lunch و یا have dinner اینجا مالکیت نیستش، یه اکشنه، یعنی غذا خوردن، یک وعده غذایی رو میل کردن. مثالای دیگه مثل have a good time یعنی تایم خوبی داشتن، یعنی خوش گذراندن. have a good time ببینید بچه‌ها، have a good time مالکیت نیسته، شما مالکیت تایم و اینا رو ندارید. در واقع میشه که خوش گذروندن. اگه به صورت خیلی سلیس بخوایم ترجمهش کنیم یعنی خوش گذروندن. have a good flight یعنی پرواز خوبی داشتن. have a disagreement یعنی اختلاف نظر داشتن. have a disagreement. have a dream یعنی خواب داشتن یا خواب دیدن. در واقع have a bad day روز بدی داشتن.
have a good trip مسافرت خوبی داشتن. have an accident یعنی تصادف کردن. have a day off یک روز مرخصی گرفتن. have a conversation مکالمه داشتن و یا صحبت کردن. have difficulty یعنی سختی داشتن، سخت بودن. مثلا اینجور جمله رو میتونیم به کار بریم با مثلا بگی که برای من خوندن انگلیسی سخته. I have difficulty reading English. اگه بخوایم با این مثال بزنیم توجه باید بکنید که فعلی که بعد از این میاد حالت ING داره. مثلا میگی I have difficulty sleeping in a light room یعنی برام سخته که توی یه اتاق خیلی روشن بخوابم. پس برای اکشن ها از have استفاده میکنیم و از have got بهش عنوان به کار نمیبریم. پس نمیگیم I have got a dream یا I have got a bad day. میگیم I have a bad day یا I'm having a bad day. have a good trip مثلا به طرف میخوای بگی که مسافرت خوبی داشته باش. داری خداحافظی میکنی نمیگی have got a good trip. کاملا غلطه. میگی have a good trip, have a good time, have a good flight. طرف سوار هواپیما میخواد بشه بهش میگه have a good flight. نمیگه have got a good flight. اصلا معنای درستی نمیره. مثلا میخواد بگه من با برادرم اختلاف نظر دارم. میگه I have a disagreement with my brother. نمیگه I have got a disagreement with my brother. پس اینها رو من یه لیستی طراحی کردم که بعضی از مثالهای خیلی رایج هستن که از have got به کار نمیبرن. توی این ویدیو میخوایم با همدیگه گرامر future tense و یا آینده ساده رو با همدیگه کاور کنیم. قبل از هر چیزی به این جمله دقت کنید. I am going to do something. میخوام یک کاری رو انجام بدم. به معنای I have already decided to do it. یعنی تصمیمش رو گرفتم. I intend to do it. قصد انجامش رو دارم. I'm going to eat something. میخوام یک چیزی بخورم. I feel very hungry. خیلی گشنمه. I'm going to make a phone call. میخوام یک تماس بگیرم. Can you wait? صبر میکنی؟ This bread smells bad. I'm not going to eat it. این نون بوی بدی داره. نمیخوام بخورمش. What are you going to do tomorrow? فردا میخوای چیکار کنی؟ On the weekend, I'm going to go swimming in the pool. آخر هفته میخوام که توی استخر شنا کنم. فرمت این جملات رو اگر ببینید I am going to eat. اگر توجه کنید going to تمام جملات تکرار شده. این گرامر اولین گرامری که میخوایم یاد بگیریم برای آینده ساده. موقعی که این گرامر رو استفاده میکنید به این معنی است که شما تصمیم یک کاری رو گرفتید و اینکه قصد انجامش رو توی آینده دارید. تقریبا 99% این برنامه پابرجاست. پس وقتی از going to استفاده میکنید برای آینده یعنی اینکه تصمیم کار رو گرفتید و میخواین کار رو انجام بدین. فرمت اینجور جملات subject که همون فاعل یعنی کننده کار مثل I, he, she, it, we, they و یا میتونه اسم باشه مایکل، جک، امیر. سابجکت کننده کاره. am is are فعلای تو بیمونه که میاریم. بستگی به سابجکت فعلای تو بیمون عوض میشن. I am میگیره. he و she و it is و بقیه are. going to جزو پارتی از گرامرمونه که تغییر نمیکنه. توجه کنید going to اینجا صرفا به معنای رفتن نیستش. going to رو شما ترجمه نکنید. فرض کنید going to به معنای قصد داشتنه. infinitive verb یعنی فعل مصدر که حالت فعل ساده باشه مثل eat, make, do, go. فعل باید ساده باشه. پس going to رو موقعی استفاده میکنیم که ما میخوایم بگیم در آینده قصد انجام یک کاری رو داریم. degree of certainty یعنی درجه قطعیت. decided یعنی تصمیم گیری شده. I am going to watch a movie tonight. میخوام امشب یک فیلم نگاه کنم. They are going to clean the house. اونا میخوان خونه رو تمیز کنن. مهدی is going to call me in 2 hours. مهدی میخواد 2 ساعت بعد به من زنگ بزنه.
توجه کرده باشین من going to رو اینا میخواد دارم ترجمه میکنم. شما هر جوری که بخواید میتونید ترجمه کنید. مهدی is going to call me in 2 hours میتونه مهدی قصد داره که 2 ساعت دیگه به من زنگ بزنه. فرمت این جملات هم که من اینجا going to رو فراموش کردم بنویسم، ولی میدونید که subject to be همین انواع‌زارها به علاوه going to به علاوه فعل مصدر. فعل به هیچ عنوان ing نمیگیره، اس نمیگیره، به عنوان کاملا مصدر استفاده میشه. I am going to watch a movie tonight. میخوام امشب فیلم نگاه کنم. قصد دارم امشب فیلم نگاه کنم. They're going to clean the house. اونها قصد دارن که خونه رو تمیز کنن. مهدی is going to call me in 2 hours. مهدی قصد داره که 2 ساعت دیگه به من زنگ بزنه. پس از استفاده کردن going to ما این معنا رو میدیم که تصمیم به انجام یک کاری رو گرفتیم. Degree of certainty arranged. به این جملات نگاه کنید. I am watching a movie with my friends tonight. اگر توجه کرده باشین توی این جمله going to وجود نداره. این که میگیم I am watching a movie with my friends tonight یعنی چی؟ یعنی امشب با رفیقام میخوام فیلم نگاه کنم. They are having a meeting today at 2 p.m. اونها ساعت 2 بعد ظهر یه میتینگ دارن. مهدی is coming here tomorrow. مهدی فردا میاد اینجا. این چه گرامریه؟ این هم گرامر فیوچره. معمولاً برای کارهایی که یک پلنی ارنج شده، یک برنامه چیده شده و یا یک ارنجمنتی وجود داره. ارنجمنت یعنی برنامه، یک پلنی چیده شده. معمولاً ما گرامر حال استمراری رو برای آینده به کار میبریم. یه اشاره‌ای به حال استمراری بکنم. حال استمراری جملاتی هستند که ما در حال حاضر داریم انجامشون میدیم. به فرض I am watching a movie. فرض کنید این جمله with my friends tonight رو کاملا نداره. این بخش از جمله چی میشه؟ I am watching a movie. بگیم I'm watching a movie now یعنی من دارم این کار رو همین الان انجام میدم. یا بگیم they're having a meeting today. همین الان دارن جلسه برگزار میکنن. ما گرامر حال استمراری رو میتونیم برای آینده به کار ببریم. اینجور گرامر برای موقعی استفاده میشه که یک برنامه چیده شده. یک برنامه بین من و بقیه یا نفری که هستش چیده شده و یک پلنی وجود داره. فرمت اینجور جملات subject to be به علاوه gerund. حالت فعل ingه. watching, having, coming. به این مثال دقت کنید. Do you have any plans for the weekend? برنامه‌ای برای آخر هفته داری؟ Yeah, I'm going to see a movie with my girlfriend. آره، میخوام که با دوست دخترم فیلم ببینم. What are you going to do on Friday? جمعه میخوای چیکار کنی؟ My colleagues and I are having a meeting. همکاران و من یک جلسه داریم. اینجا ما از going to استفاده کردیم. یعنی یک قصدی رو داریم برای آینده. اینجا ما از حالت آینجی فعل استفاده کردیم، یعنی یک پلنی چیده شده. معمولاً این دوتا گرامر اینترچنجبل هستن، یعنی به جای هم دیگه استفاده میشن. ولی ما معمولاً اگر پلن و یا ارنجمنتی وجود داشته باشه، صرفاً از این گرامر استفاده میکنیم. My colleagues and I are having a meeting. یعنی همکاران و من یک جلسه داریم. یعنی جلسه پلن شده، ارنج شده، برنامه‌ریزی شده. ولی این که میگیم I am going to see a movie with my girlfriend، شاید برنامه چیده نشده و ما فقط قصد این کار را داریم. یادتون نره این دوتا گرامر معمولاً اینترچنجبل هستن. میتونید به جای همدیگه استفاده کنید. Degree of certainty, probability، احتمال. بعضی اوقات اگر ازتون سوال بشه که برای فردا یا یک زمانی توی آینده چه کاری دارید، بعضی اوقات شما مطمئن نیستید و یا هیچ پلنی چیده نشده. به این کانورسیشن دقت کنید. Do you have any plans for the holidays? برنامه‌ای برای تعطیلات داری؟ I don't know. نمیدونم. Maybe I will go on a short trip. شاید یه سفر کوتاه برم. این جمله را اگر دقت کرده باشید، کلمه maybe یعنی شاید. بیانگر تردیده. Maybe، شاید، احتمالاً. I will go on a short trip.
I will go on a short trip. به این جمله دقت کنید. On Friday the 13th, I will probably invite my friends over. جمعه 13 شاید و یا احتمالاً دوستامو به خونم دعوت کنم. I will probably invite. جمله بعدی. Perhaps I will not go to work tomorrow. I need some rest. شاید فردا به سر کار نرم. به استراحت نیاز دارم. کلماتی که تو این جملات دیدین maybe شاید، perhaps شاید، اینا سینونیمس هستن، هم معنن، probably احتمالاً. پس همونطور که دیدید برای آینده وقتی ما برنامه‌ای نداریم، تردیدی وجود داره، شاید، احتمال، از مدال will استفاده می‌کنیم. به این کانورسیشن ها دقت کنید. Any plans for the New Year holidays? برنامه برای تعطیلات سال نو داری؟ Not really. Perhaps I will visit my parents. شاید پدر مادرم رو ببینم. برم پدر مادرم رو ببینم. Perhaps I will visit. What are you up to tomorrow? فردا چی کاری؟ I'm going to focus on my homework assignments. میخوام روی تکلیف‌های مدرسه تمرکز کنم. I'm going to. قصدشو دارم. Hey, do you want to watch a movie this afternoon? میخوای بعد از ظهر با هم دیگه فیلم ببینیم؟ I can't. نمیتونم. I'm having a video conference with my boss. یه کنفرانس ویدیویی با رئیسم دارم. این جمله که گفتیم I'm having a video conference with my boss یعنی یک پلنی چیده شده بین باس، رئیس و یا من. What are you up to tomorrow? فردا چی کاری؟ این قصد رو نشون میده. I'm going to focus on my homework assignments. و این احتمال رو. Not really. Perhaps I will visit my parents. شاید پدر مادرم رو ببینم. جاهای دیگه ای هستش که ما از مدال will استفاده میکنیم. به این کانورسیشن خیلی کوتاه دقت کنید. Someone's at the door. یه کسی پشت دره. I'll open it. من بازش میکنم. بعدی Isn't a bit cold here. اینجا یه کمی سرد نیست. I'll turn up the heater. من بخاری رو زیاد میکنم. Will you open the window, please? Mom is really angry with me. مامان خیلی از دست من عصبانیه. Don't worry, I'll talk to her. نگران نباش. من باهاش صحبت میکنم. فکر میکنید چرا از مدال will اینجا استفاده کردیم؟ معمولا اگر یک تصمیم یک دفعه‌ای داشته باشید که نیاز به فکر کردن نیست، نیازی به arrangement و یا پلان نیستش، ما از مدال will استفاده میکنیم. به فرض یک نفری به شما میگه من تشنمه، شما میگی من برات آب میارم، الان برات آب میارم. این رو از فعل will استفاده میکنیم. I'm thirsty. شما میگی I will get you some water. برات آب میارم. یه نفر میگه گرممه. شما میگی همین الان پنجره رو باز میکنم. I will open the window. موقع‌هایی که ما یک تصمیم یک دفعه‌ای میگیریم مثل همین جملات از مدال will استفاده میکنیم. به این کانورسیشن ها دقت کنید. When are you leaving the house? کی میخوای خونه رو ترک کنی؟ از خونه بری بیرون. My plane takes off at 9. هواپیما ساعت 9 پرواز میکنه. So I need to leave at around 8 to get to the airport in time. بعد قبل از 8 راه بیفتم که برسم. اگر دقت کرده باشید جمله ما نوشته My plane takes off at 9 o'clock. هواپیما ساعت 9 پرواز میکنه. What's your college schedule like this semester? یعنی برنامه کالج، یونیورسیتی چجوریه؟ چه برنامه‌ای داری؟ My classes start in 2 weeks. کلاسام 2 هفته دیگه شروع میشه. And they finish on 12th of December. و 12 دسامبر تموم میشه. اگر دقت کرده باشیم باز هم My classes start in 2 weeks. And they finish on 12th of December. Finish, start. ما اینجا از going to استفاده نکردیم. از will هم استفاده نکردیم. از ING هم استفاده نکردیم. چرا؟ معمولاً وقتی یک برنامه مثل
برنامه رفت و آمده، پروازها، اتوبوس و یا برنامه کالج و یونیورسیتی ها، دانشگاه ها. هر چیزی که یک تایم تیبل، یک برنامه زمانی داشته باشه، معمولا از گرامر ساده، حال ساده استفاده می‌کنیم. به این جمله آخر دقت کنید. The last bus leaves in 30 minutes. آخرین اتوبوس نیم ساعت دیگه حرکت میکنه. نه going to leave یا leaving. حالت ساده. اگر چیزی که در موردش صحبت میکنید یک تایم تیبل، برنامه زمانی داشته باشه، معمولاً از حال ساده برای اینجور جملات استفاده میکنیم. Thank you very much and do not forget to subscribe. Hello everyone, welcome back to another video. یک ویدیویی که میخوام باهاتون کار کنم توش differences, contrasts و similarities به معنای تفاوت و تشابهات. اگه بخواید تفاوت بین دو تا چیز، دو تا انسان، دو تا حیوان، حالا هر چیزی که باشه بهش اشاره کنید و یا شباهت هاش رو بهش اشاره کنید، میتونید از این کلمات استفاده کنید که من باهاتون میخوام طریقه استفاده این کلمات رو بگم. معنای کلمات identical, the same, alike, similar تقریبا یکیه. همش یعنی به شباهت، شبیه، مثل. در واقع identical, the same, alike, similar یک معنا رو دارن. اگرچه توی یک سری کانتکست ها، یک سری محتوا، معنای اینها توی حالا سطوح بالاتر یک خورده تغییر میکنه، ولی توی این سطحی که هستش تقریبا یکیه. این گرامری که دارم باهاتون کار میکنم تقریبا pre intermediate تا upper intermediate تا intermediate هستش که تقریبا پیش متوسط و یا متوسط است. گرامر بیسیکی نیستش، پس باید شما برای اینکه متوجه جملات بشید یه فهم تقریبی در حد pre intermediate حداقل داشته باشید. خب identical, the same, alike, similar به معنای شبیه، مثل. except for, except that به معنای بجز. شما except for و except that رو دقیقاً یک معنا کنی بجز. حالا except for چه فرقی داره با except that که با هم دیگه کار میکنیم. کلماتی که اینجا نوشتم تمامش از identical تا except that همه رو توی جملات پایین به کار بردم. میخوایم معناهاش چک کنیم و طریقه استفادهش رو با هم دیگه ببینیم. My brother and I are identical in our interests. خب my brother and I برادرم و من are identical مثل همیم، شبیه همیم in our interest توی علایقمون، توی چیزایی که بهش علاقه مندیم. پس my brother and I are identical. خب ببینین identical میتونه جایگزین بشه توسط the same, alike, similar. میتونستیم بگیم my brother and I are the same in our interests or alike in our interests. My brother and I are similar in our interests. پس معناها تقریبا یکی هن. Except for our taste in music یعنی بجز سلیقمون توی موزیک. پس except for به معنای بجز هستش. خب پس معنای کل جمله چی میشه؟ میشه برادرم و من توی علایقمون یکی هستیم، شبیه همیم، بجز سلیقمون توی موزیک. خب My brother and I are identical گفتیم که میتونیم identical رو با کلمات دیگه جایگزین کنیم. The same, alike, similar, except for به معنای بجز. خب چه تفاوتی بین except for و except that هست؟ برای اینکه اون سوال جواب بدیم به جمله دیگه نگاه کنید. My sister and I are the same in looks. یعنی خواهرم و من تویش ظاهر looks شبیه همیم. خب ببینید پس میتونیم این کلمات رو برای تقریبا ظاهر، personality و یا شخصیت ولی هر چیز دیگه به کار ببریم. پس هیچ فرقی نمیکنه. به جز the same میتونیم از کلمه identical به کار ببریم یا alike یا similar. بگیم my sister and I are identical یا alike یا similar in looks. خواهرم و من تویش ظاهر شبیه هم هستیم. Except that she's a bit taller. بجز این که او یه مقدار قد بلندتره. خب این بجز این که در واقع چی رو داره میرسونه؟ یک exception، استثناء. جملاتی که ما اینجا نوشتیم حالا جزء اصلی که ما داریم تا interest و یا looks هست اینجاست. این چیه؟ من اینجا این رو آوردم چون شما اگر بخواید مثلا بین شباهت دو تا چیز، دو تا انسان، دو تا فیلم، هر چیزی صحبت کنید و بگید که خب اینا شبیه همن بجز یه مثلا یک فیچر، یک ویژگیشون.
این دوتا مثل همن توی شخصیت بجز این سلیقه‌شون. به فرض این بجز ها رو که بخواید بگید از except for و except that میتونه استفاده کنید. تفاوت except for و except that چیه؟ خودتون میتونید توی جملات ببینید. Except for our taste in music. Except that she's a bit taller. Except for بعدش یه noun clause میاد که در واقع verb و یا فعل توش نیستش. Except for something. به جز یک چیزی. پس اون کلازی که داریم هیچ وربی نباید، هیچ فعلی نباید داشته باشه. Except for our taste in music. حالا except for میتونستین یک چیز دیگه به کار ببرین. مثلا بگید که my brother and I are identical in our interests except for sports, except for movies, except for our taste in, for example, I don't know, movies or, cartoons or anime, anything. پس اینجا یک noun clause به کار میره. noun clause یعنی چی؟ یعنی یک جمله، یک عبارتی که اسم باشه، به صورت فعل نباشه، فعل وار نباشه. پس بعد از except for فعل نمیتونید بیاری. به فرض بگید که except for I like فلان music. پس I like اینجا فعله. ولی اگر بخواید از فعل استفاده کنید از except that میتونید به کار برید. Except that she is فعل a bit taller. پس اگر بخوایم این جمله رو به جای except that از except for استفاده کنیم به نظرتون جمله چه تغییری میکنه؟ پس 100% فهمیدیم که اگر بگیم except for she's a bit taller کاملا غلطه. به خاطر اینکه except for بعدش noun clause میاد، اسم میاد. بعد از except that میتونیم فعل بیاریم. اگر از except for استفاده کنیم میتونیم بگیم که except for our height به فرض به جز قدمون. our height یک noun clause. پس except that میتونیم جملات دیگه verb clause استفاده کنیم ازش. بگیم my sister and I are the same in looks except that she is, for example, a little bit thinner. Except that I am shorter. Except that she is, for example, stronger, more sporty. هر چیزی میتونیم بگیم. و استفاده های دیگه کلمات the same و alike که اینجا چند تا مثال زدم. In personality, George and Clyde are alike. توی شخصیت، از نظر شخصیتی جورج و کلاید مثل هم هستن. بازم میگم میتونیم alike رو به جاش از کلمه identical, the same و similar استفاده کنیم که همشون یکی هن. بگیم in personality, George and Clyde are the same, are identical, are similar. یک جمله با except for شروع میکنیم. Except for their hair color, they look similar. یعنی بجز رنگ موشون they look similar. شبیه همدیگن. بازم میتونیم به جای similar کلمه دیگه استفاده کنیم. Yes. Identical, alike, and the same. So except for their hair color, they look identical. They look the same. They look alike. These two watches look very much alike. این دوتا ساعت مچی خیلی شبیه هم دیگن. کلمه look اینجا به معنای در واقع کلمه look رو موقعی استفاده میکنیم که بخوایم به شباهت در واقع اشاره کنیم. مثلا میگیم I look tired، یعنی من چهرم خسته است. در واقع look داره به یک ظاهر اشاره میکنه. These two watches look very much alike. حالا به جای look میتونیم از فعل to be هم استفاده کنیم. بنویسیم are. These two watches are very much alike. یعنی خیلی مثل هم دیگن، خیلی شبیه هم دیگن. Alike, the same, identical, similar. خب مثال های دیگه داریم از همین کلمات که بالا نوشتیم. iPhone 11 and 12 are identical in appearance. iPhone 11 آیفون 11 و 12 توی ظاهر شبیه هم دیگن except for the edges. بجز لبه هاشون. Right? پس except for بعد از except for یه noun clause اومده. اگر except for رو نوشتیم میخواستیم بگیم که بجز این که لبه هاشون فرق میکنه، این فرق میکنه یه فعلی توش هستش. پس از except for به کار نمیبریم. میتونستیم این جمله رو از except that استفاده کنیم. بگیم except that the edges are different. اون وقت میشد از except that استفاده کرد. Laptops and notebooks are similar in function.
لپتاپ ها و نوتبوک ها توی کاربرد مثل همدیگن. Except that notebooks are usually smaller and thinner. به جز اینکه نوتبوک ها معمولاً کوچکتر و لاغرترن. Except that notebooks are. پس تا اینجا متوجه شدیم که except for به هیچ عنوان verb بعدش نمیاد. Except that باید حتما از verb clause استفاده کنیم. و بازم تکرار میکنم، از کلمات identical و similar اینجا استفاده کردیم. میتونیم از سه تا alternatives دیگه به کار ببریم. بگیم iPhone 11 and 12 are the same in appearance, are alike in appearance, are similar in appearance. پس این کلمات خیلی کاربردشون زیاده که برای شباهت، حالا شباهت ظاهری، شباهت شخصیتی، هر چیزی بین دو تا چیز، دو تا انسان و غیره استفاده کنیم. اگر میخواین یک exception و استثنایی بین اونا بذارید، از except for که بعدش noun clause میاد استفاده کنید و except that که بعدش verb clause میاد. یک سری کلمات دیگه داریم اینجا قسمت سوم ویدیومون، از کلمه different و یا dissimilar که به معنای متفاوت، compared with یا compared to یعنی در مقایسه با، in comparison with and in comparison to در مقایسه با. پس compared with و یا compared to، in comparison with، in comparison to یک معنا دارن، به معنای در مقایسه با. کلمات different و dissimilar یکی هن، به معنای متفاوت، نه تفاوت، متفاوت. تفاوت میشه difference، تفاوت میشه dissimilarity. اینجا different و dissimilar adjective هستن، صفت هستن، به معنای متفاوت. حالا اینجا به جای شباهت که توی دو اسلاید قبلی با هم دیگه نگاه کردیم، اینجا میخوایم تفاوت دو تا چیز رو بنویسیم. New York and New Delhi are two different cities. نیویورک و نیو دلی دو تا شهر مختلفن. نیویورک و نیو دلی دو تا شهر مختلف هستن، متفاوت هستن، different. آیا میتونیم به جای different کلمه dissimilar استفاده کنیم؟ بله، میشه dissimilar cities. NYC که همون نیویورک هستش، NYC and New Delhi are dissimilar in looks. نیویورک و دلی توی ظاهر متفاوت هستن، dissimilar. میتونیم به جای dissimilar از کلمه different به کار بریم؟ بله، بگیم نیویورک and New Delhi are different in looks. looks به معنای ظاهر. به جای looks یک کلمه دیگه هم هستش که میتونیم به کار بریم. میدونید چیه؟ کلمه appearance. میتونستیم بگیم New York and New Delhi are dissimilar in appearance. خب پس این کلمات different و dissimilar هستن که میتونیم توی جمله به کار ببریم. به هر جمله میشه مثلا بگید که من و برادرم خیلی متفاوتیم. بگیم My brother and I are very different. My brother and I are very dissimilar. بگید مثلا iPhones and Androids are very different. بگید که به فرض تهران and Shanghai are very different cities. They look very dissimilar. هر جمله میتونید به کار ببرید. کلمه different و dissimilar توی منشن کردن تفاوت به کار میره. خب compare to چیه؟ مثال رو با هم دیگه بخونیم. Compared to Android phones, iPhones are much more expensive. Compared to Android phones یعنی در مقایسه با تلفن‌های اندروید، iPhones are much more expensive. آیفون ها خیلی گرانتر هستن. پس compared to یعنی در مقایسه با. اینجا گفتیم که compared with و to هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. میتونستی بگید compared with Android phones. iPhones are much more expensive. جمله بعدی. In comparison with my brother, I am more physically active. در مقایسه با برادرم من از نظر فیزیکی فعالترم. گفتیم که in comparison with و یا in comparison to هیچ تفاوتی با compared with و یا compared to نداره. یک معنا دارن. پس به جای compared to میتونستیم بگیم compared with و یا میتونستیم بگیم in comparison to و یا میتونستیم بگیم in comparison with. پس with و to
میتونن استفاده بشن. compared و in comparison میتونن interchangeable یعنی به جای همدیگه استفاده بشن. این موقعی به کار میره که شما بگین در مقایسه با فلان. حالا هر چیزی هستش بگی در مقایسه با برادرم من، حالا جملات ادامه بدی. بگی در مقایسه با برادرم من به فرض خشن‌تر هستم. Compared with my brother I'm more aggressive. حالا compared with رو گفتیم. با تمامی سه تا آلترناتیو دیگه هم میتونیم بگیم compared to my brother, in comparison with my brother, in comparison to my brother. خیلی جملات دیگه ای میتونید اینجوری استفاده کنید. بگید در مقایسه با شهرهای جهان تهران خیلی آلوده است. Compared with world cities, Tehran is very polluted. Compared to world cities, Tehran is very polluted. In comparison with world cities, Tehran is very polluted. In comparison to world cities, Tehran is very polluted. پس تمام اینا interchangeable هستن. کلمه interchangeable یعنی به جای همدیگه میتونن استفاده بشن و کلمه different و dissimilar یک معنا دارن. سلام بچه‌ها، چه خبر؟ یک ویدیو دیگه براتون دارم که میتونی با دیدنش خیلی راحت جواب سوالای اولیه و مهم انگلیسی رو یاد بگیرید و خیلی راحت استفاده کنید. قبل از اینکه ادامه بدیم، تویی که داری الان ویدیو رو میبینی اگر به کانال سابسکرایب نیستی حتما همین الان دکمه سابسکرایب رو بزن تا یکی از همیشگی‌های ما بشی. Let's go! اوکی، بریم سراغ سوالها. How are you? How's it going? How are you feeling? چه معنی میدن این سوالا؟ یعنی که چطوری؟ حالت چطوره؟ خوبی؟ همون سوال همشون یک معنا دارن. How are you? How's it going? یه مقدار حالا اگه حساسیت نشون بدین How's it going یعنی اوضاع چطوره؟ در واقع همونه، داره حال شما رو میپرسه. How are you feeling? جوابای مثبت هستن. I'm good. I'm fine. خوبم. I'm doing okay. خوبم. I'm feeling okay. I'm feeling good. خوبم. همه اینا دارن میگن که خوبم، اوکیم. کلمه good, fine و okay رو شما میتونید هر جا که دلتون میخواد جایگزین کنید. بگین I'm okay, I'm good, I'm fine. بگی I'm doing fine. به جای okay بگی fine. به جاش بگی good, I'm doing good. یا اینجا I'm feeling good, okay. یا کلمه که اینجا نیستش چیه؟ Fine, I'm feeling fine. همشون یه معنی داره، یعنی که حالم خوبه، اوکیم، میزونم. یا اگه بخواید یک کلمه جواب بدین تقریبا خیلی کوتاه بگین alright, okay, good. How are you? Alright, okay, good. How's it going? Good. How are you feeling? Okay. اگه بخواید منفی جواب بدید یه دونه not بعد از I'm میذاره. I'm not good. I'm not fine. I'm not doing okay. I'm not feeling good. Not alright, not okay, not good. نیستم، میزون نیستم، اوکی نیستم. داخل پرانتز یه چیزی رو بگم، یه فکت، یک حقیقتی نسبت به جوری که ایرانی ها جواب میدن. یعنی که من توی سالها تدریسم وقتی که از دانشجوها میپرسیدم، حالا فرقی نمیکنه رغم اون لولی که داشتن، حالا ادوانس، اینترمدییت، پایینتره، میپرسیدم how's it going how are you میگفتن thanks. این به خاطر این که توی فارسی هم همین عادت رو داریم که طرف از همون میپرسه چطوری، میگیم مرسی. این غلطه، از نظر منطقی غلطه. پس کسی که ازتون میپرسه چطوری باید بگیم که خوبم، بدم، چیم، بعد ازش تشکر کنیم به خاطر اینکه از همون پرسیده حالمون چطوریه. پس خوبی، چطوری، نمیگیم مرسی، میگیم خوبم، ممنون، اوکیم، ممنون، بد نیستم، بدم، ممنون، حالا هر چیزی. پس سوالی که از شما پرسیده میشه، اگر سوال از شما پرسیده شده که how are you, how's it going, how are you feeling، شما نگین thanks، بگید که I'm good, I'm fine, I'm doing okay, I'm doing great, not bad, not good. بعد بگیم thanks یا thank you. سوال بعدی در مورد شغل، ازتون میپرسن که شغلتون چیه؟ What's your job? What do you do? What do you do for a living? چی کاره ای؟ خب شاید این what's your job براتون آشناتر باشه. What do you do و what do you do for a living یه مقدار غریبه باشه. What do you do? What do you do for a living یک معنا دارن. این همشون یه معنا دارن، یعنی چی کاره ای؟ کار چیه؟
این برای ایرانی خیلی خوبه که خیلی ایرانی‌ها دوست دارن که کار همدیگه رو بدونن. این سوال معمولی، اگرچه توی کشورهای دیگه، همه کشورها نه، البته کشورهای غربی خیلی توی بیزینس همدیگه نمیرن، ولی خب توی ایران خیلی دوست دارن که کار همدیگه رو بدونن. این سوالای رایجشه. What's your job? What do you do? What do you do for a living? جوابایی که اینجا هستش: I'm unemployed. I'm jobless. یعنی اینکه بیکارم. در حال حاضر استخدام نیستم. یک تفاوت کوچیک بین jobless و unemployed هستش که وقتی میگین I'm unemployed یعنی اینکه در حال حاضر شغل ندارم ولی در حال گشتن برای یک مثلا پوزیشن و یا موقعیت شغلیم. I'm unemployed. I'm jobless خیلی بیشتر معنا میده که یعنی کلا بیکارم. یعنی دنبال شغلم نمیگردم، دنبال کار هم نمیگردم، کلا بیکار و بیارم. I'm jobless. پس یه مقدار که اگه بخوایم معناشو منفی‌تر کنی، بگی که مثلا طرف بیکاره، کلا بیکار بیار، اصلا دنبال شغل نمیگره، دنبال پول درآوردن هم نمیگره، میگه he's jobless, she's jobless. ولی بگی که طرف در حال حاضر شغل نداره، بیکاره، ولی دنبال شغل داره میگره، میگه he's unemployed, she's unemployed. I'm an employee. employee کارمند، کسی که جایی استخدام شده. I'm looking for a job. دنبال شغل میگردم. خیلی کامن و مرسوم هستش که وقتی طرفی که شغل نداره به جای اینکه بگه I'm unemployed میگه I'm looking for a job. I'm in between jobs. این همه هستش که مقدار رسمی تره که بخواین خیلی رسمی تر و بهتر بگید که در حال حاضر شغل ندارم، دیگه نمیگه I'm unemployed که این مقدار ایمیج و ظاهر بدی داره، میگه I'm in between jobs. معنای تحت لفظیش میشه که بین شغلام، یعنی یه شغل قبلی که داشتم الان شغلی که تو آینده خواهم داشت بینشونم، پس الان هیچ کار نمیکنم. یه مقدار خیلی پروفشنال حرفه‌ای تر داره میگه که بیکارم در واقع. I'm in between jobs. So, what's your job? I'm in between jobs right now. What do you do? I'm looking for a job. What do you do for a living? I'm unemployed. I'm jobless. حالا I'm an employee، من یک کارمندم، یا میتونی بگید که کجا کار میکنی، بگید که I work in an office. توی دفتر کار میکنم. I work in a factory. توی یک کارخونه کار میکنم، کارگاه کار میکنم. I work in a bank. A و یا ان که این رو اگر نمیدونید، کلمه‌ای که اینجا میاد اگر با حروف با صدا مثل او، آ، ای، او شروع بشه ان میگیره. I work in an office. ولی اینجا factory با یه حرف بی صدا شروع شده. I work in a factory یا in a bank. پس an برای حروف با صدا، a برای حروف بی صدا. ادامه این سوال که سوال همونان What's your job? What do you do? What do you do for a living? I'm self-employed. I'm self-employed و I'm a freelancer. در واقع معنا میدن که خودکارم، خودم کار میکنم، یعنی به جای وابسته نیستم، برای کسی یا برای جای کار نمی کنم. فکر میکنم کلمه فریلنسر رو خیلی شنیده باشید که خیلی کلمه رایجی هست. فریلنسر در واقع کسیه که برای خودش کار میکنه، پروژه خودش رو میگیره، به کسی جواب پس نمیده، به یک بالاسری و یک باس یا منیجر جواب پس نمیده، برای خودش کار میکنه. self-employed هم همون معنی داره. I'm self-employed, I'm a freelancer. در واقع میشه همون کارم آزاده، ولی خب کار آزاد فقط کار مغازه‌داری نیستش. کار آزاد کاریه که طرف آزاده، در واقع وابسته به جای نیستش. ولی خب کلمه آزاد خیلی بین ایرانی‌ها مثلا جالب نیستش، میگن که من فریلنسرم. مثلا کلمه انگلیسی فریلنسر توی اون کانتکست و محتوای فارسی خودش رو جا داده، میگن من فریلنسرم، برای خودم کار میکنم. I have a part-time job یعنی من یک شغل پاره وقت دارم. part-time job و شغل تمام وقت هم میشه full-time. I have a full-time job. What do you do in your free time? What do you do for fun? سوال اول What do you do in your free time یعنی توی اوقات فراغتت. free time یعنی اوقات خالی، وقت خالیت. توی اوقات فراغتت چیکار میکنی؟ What do you do for fun یعنی همون معنا رو میده. اوقات فراغتت چیکار میکنی یعنی برای سرگرمی چیکار میکنی. اون معنای تحت لفظیش و دقیقش میشه برای سرگرمی، برای سرگرم شدن چیکار میکنی. پس what do you do in your free time? What do you do for fun?
I play video games. I play cards. ویدیو گیم بازی میکنم، بازی کامپیوتری بازی میکنم، کارت بازی میکنم. حالا میتونیم یه سری کلمات دیگه هم اینجا بذاریم، مثلا میگه I play chess. شطرنج بازی میکنم. I hang out with my friends. با دوستام میگردم، با دوستام میپرم. Hang out with یه نفری، با او گشتن، با اونا پریدن، وقت صرف کردن با یه کسی. I hang out with my friends, my family, my brother. I surf the internet. اینترنت رو میگردم، تو اینترنت میچرخم. surf به معنی موج سواریه. توی اینترنت با اینترنت که استفاده بشه یعنی چرخیدن. surf the internet. I surf the internet. توی اینترنت میچرخم. I watch یا I see movies. فیلم میبینم. I watch یا I see documentaries. Documentaries به معنی مستند. I play sports. ورزش میکنم. حالا I play football, basketball, tennis و غیره. I draw. I paint. draw یعنی طراحی کردن با خودکار یا مداد بدون استفاده از رنگ. I paint یعنی نقاشی میکشم با استفاده از رنگ. Are you single? Are you married? این سوالیه که استفاده میشه برای اینکه بفهمیم که طرف وضعیت تأهلش چجوریه. Are you single یعنی مجردی. Are you married؟ متأهلی. Married متأهل. Are you single؟ single مجرد. I'm married. متأهلم. I have 2 children. 2 تا بچه دارم. حالا این 2 رو میتونی one. یا میتونی بگی no, I have no children. هیچ بچه‌ای ندارم. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 children. I'm engaged. نامزدم. I'm engaged. I'm single. مجردم. I'm single. I'm in a relationship. توی رابطم. توی رابطه boyfriend girlfriendی، دوست پسر یا دوست دختر. I'm in a relationship. I'm divorced. متعلقم. I'm divorced. What's the weather like؟ یعنی هوا چطوریه؟ چجوریه هوا؟ What's the weather like today؟ امروز هوا چجوریه؟ یا میتونید سوالی که اینجا ننوشتم How's the weather؟ How is the weather؟ استفاده میشه که خب خیلی بهتره که بگیم What's the weather like؟ It's nice. Clear sky. خوبه. هوا صافه. آسمون صافه بدون ابر. Clear sky. There's a nice breeze outside. بیرون نسیم خیلی خوبی هست. Breeze نسیم. It's chilly. یه مقدار سرده. مثل هوای این روزها که توی اوایل آبان هستیم. هوای مقدار سرده، چیلیه، در واقع یه حالتی میشه که خیلی راحت نمیتونی بری بیرون. It's cold and windy. سرد و بادیه. It's cold and windy. It's freezing. خیلی سرده، یعنی یخبندونه. It's rainy. یا it's raining. بارونیه یا داره بارون میاد. It's snowing. معمولاً برای snow مثل rainy که اینجا y گرفته استفاده نمیشه. نمیگیم it's snowy. درسته، ولی معمولاً نمیگم. بخوام این که هوا برفیه میگیم it's snowing. It's cloudy but no rain. ابریه ولی هیچ بارونی نیستش. Cloudy. ابری. It's drizzling. It's drizzling یعنی خیلی نم نم داره بارون میاد. Drizzle به بارون نم نم و خیلی ملایم میگن. It's hot and humid. گرم و شرجیه. Hot and humid. It's scorching hot. خیلی گرمه. Scorch یعنی سوزوندن. Scorching hot یعنی در حد سوزوندن گرمه. خیلی هوا گرمه. What time is it? Do you have the time? ساعت چنده؟ ساعت رو داری؟ Do you have the time هم میگن. حالا اگه بخوام دوباره میگم ترجمهش کنیم بگیم ساعت رو داری، تایم رو داری، که معمولا توی فارسی اینجوری نمیگیم، میگیم ساعت چنده. هر دو این سوال یه معنا دارن. It's 9 o'clock. ساعت 9. It's 9 o'clock. Sharp. این sharp یعنی چی؟ ببینید ساعت حالت دیجیتالش اینجا براتون گذاشتم. Sharp رو که وقتی میگیم یعنی دقیقه.
یعنی 1 دقیقه قبل و بعد هم نیستش. It's 9 o'clock sharp. دقیق ساعت 9. رأس ساعت 9. حالا میتونی 8 o'clock sharp, 10 o'clock sharp. It's almost 8. Almost 8. دیجیتالشو ببینید. It's almost 8. تقریبا ساعت 8. دیگه کم مونده به 8. وقتی که 2-3 دقیقه میمونه به 1 ساعت میگیم it's almost 8. It's almost 7. It's almost هرچی. It's a quarter after یا past 4. دیجیتال رو ببینید. It's a quarter after 4. 1 ربع گذشته و یا بعد از 4. After و یا past یک معنا رو دارن. Quarter یعنی 1 ربع. It's half past 6. Past یا after. It's half after یا past 6. یعنی نیم ساعت گذشته از 6. در واقع همون 6 و نیم. It's a quarter to 4. یعنی 1 ربع مونده به 4. پس to یعنی به، مانده به. After و یا past یعنی گذشته از. ببینید اینجا گفتیم it's half past 6. میتونیم بگیم سوال پیش میاد که میتونیم بگیم نیم ساعت مونده به 7. چرا میتونیم بگیم راه میگیم it's half to 6, it's half to 7. ولی خب خیلی تو انگلیسی این معمول نیستش که بگیم it's half to. پس half فقط با past استفاده میشه. ولی اگر تو هم استفاده کنید درسته، معمول نیستش. Can I help you? Do you need any help? خب این سوالا چه موقعی پرسیده میشن؟ سوالایی هستند که معمولاً متصدی و یا کسی که مغازه داره، حالا هر جا که میرید داروخونه یا میرید مغازه، اگر دنبال چیزی بگردید، متصدی میاد ازتون سوال میکنه که Can I help you? Do you need any help? میتونم کمکت کنم؟ کمک احتیاج داری؟ و یا معمولاً خب جوابی که اینجا استفاده کردم معمولاً جوابی هستند که مثلا میگیم نه. میرید مغازه، شما نمیخواین طرف پشت سرتون هی شما رو سوال جواب کنه که بگه اینو میخوای اونو میخوای، میگی نه آقا من اوکی ام، کمک نمیخوام. میگی no I'm good thanks. یا اوکی میتونی به کار ببری، یا فاین، همون اوکی فاین گودی که توی سوال اول داشتیم یادتونه همونه. no I'm good thanks. یا میگی can I help you sir? no I'm good. اوکی ام. دست سرم بردار، در واقع I'm okay. اون دست سر فردار نیستش، ولی خب خیلی مؤدبانه داره میگه I'm good, thank you. I'm fine, thank you. ولی اگر کمک احتیاج داشته باشی میگین yes. I'm looking for. دنبال چی میگردم؟ دارم دنبال چی میگردم؟ I'm looking for. مثلا میگه I'm looking for a pair of shoes. یه جفت کفش. I'm looking for some chocolate. I'm looking for some onions. Yes, I need. احتیاج دارم A و یا N. حالا هر چیزی مثلا بگی که ویتامین C احتیاج دارم، رفتی داروخونه بگی yes I need some vitamin C. اینجا دیگه A و N به کار نمیبریم، چون یه دونه ویتامین C که نمیگیرید، در واقع چند تایی میگیرید که از کلمه some استفاده میکنیم که I need some vitamin C. حالا یک نفری از شما کمک میخواد، سوال میپرسه که میتونی من کمک کنی؟ Can you help me? Can you give me a hand? Can you give me a hand? همون can you help me یعنی میتونی یه مدد به من بدی، دست به من بدی، میتونی کمک کنی. Can you do me a favor? Can you do me a favor یعنی میتونی یک لطفی در حق من انجام بدی. Favor یعنی میشه لطف. یه لطفی رو در حق یه نفری انجام بدی. Do someone a favor. Can you do me a favor? میتونی یک لطفی در حق من انجام بدی. Sure. What do you need? Sure, what do you need? البته. چی احتیاج داری؟ Of course. همون sure و of course یه معنا رو میدن. How can I help you? چجوری میتونم کمکت کنم؟ How can I assist? Assist کلمه رسمی تر help. چطوری میتونم کمکت کنم؟ یاریت کنم. How can I assist? و سوالی که معمولاً پرسیده میشه حالا از کسی که داره زبان یاد میگیره، کسی از شما داره میپرسه که چرا زبان یاد میگیرید، میدونی که دارین زبان یاد میگیرین، دارین پیشرفت میکنید، از شما میپرسه Why are you learning English? چرا داری زبان یاد میگیری؟ I want to immigrate abroad. Immigrate مهاجرت کردن. Abroad کشور خارجه و یا به کشور خارجه. این تو اینجا نمیاد، توجه کنید کلمه حرف اضافه تو اینجا نمیاد. Immigrate abroad, go abroad. خود abroad اون به رو داره، پس تو هیچ وقت نذارید. مثل یک جمله بعدی I want to study abroad. میخوام در کشور خارجی تحصیل کنم.
I need it for my job یا I need it for my studies. برای شغلم احتیاج دارم. برای تحصیلاتم احتیاجش دارم. I'd love to speak with foreigners. میخوام با خارجی ها صحبت کنم. مایلم با خارجی ها صحبت کنم. Foreigners. Foreign خارج. Foreigner خارجی. I want to understand movies. میخوام فیلم ها رو متوجه بشم. و سوال بعدی که میتونه پرسیده بشه از شما How did you learn English? چجوری انگلیسی یاد گرفتی؟ I took English classes. یعنی به کلاس انگلیسی رفتم. ببینید اینجا میتونستم بگم I went to English classes. این جمله دوم خیلی میتونه برای ایرانی‌ها قابل لمس باشه، بهتر باشه. I took English classes چیه؟ این take چیه؟ took گذشته فعل take و اینکه معمولاً کلاسی که میرید یعنی ثبت نام میکنید و ازش یه چیزی رو یاد میگیرید کلمه take رو به کار میبرم. مثلا میگه I am taking English classes یعنی میرم به کلاس انگلیسی. همین مثل I'm going میمونه. پس I took English classes یعنی به کلاس انگلیسی رفتم. اینجوری معنا نمی‌کنیم که انگلیسی گرفتم، کلاس انگلیسی گرفتم. مثلا طرف ازت بپرسه که به کلاس انگلیسی رفتی؟ Did you go to English classes؟ یا خیلی مرسوم‌تر تو انگلیسی میپرسه که Did you take English classes؟ Yes, I took English classes. یا I went to English classes. I studied by myself. خودم خوندم. I studied on my own. By myself و on my own یک معنا رو دارن. یعنی خودم. I studied by myself. I studied on my own. I self-studied. Self-study هم که خیلی کلمه مرسومیه، خیلی به کار میره، یعنی خودآموز. I self-studied. خودم یاد گرفتم. I learned it with movies. با فیلم یاد گرفتم. I travel a lot. حالا به طرف میگه من خیلی مسافرت میکنم. طرف میپرسه How did you learn English? Yeah, I travel a lot. I go to different countries. کشورهای مختلف میرم. خیلی سفر میکنم. Okay, another week, another video. یه هفته دیگه یک ویدیو دیگه. تو این ویدیو میخوام باهاتون یک گرامری کار کنم که خیلی پرکاربرده و خیلی هم راحت استفاده کردنش که توی انگلیسی hold on پوینترم رو روشن کنم. alright. Positive sentences in English. بهش میگن جملات سببی. حالا خیلی خوب معنیشو نمیدونن یعنی چی سببی، پوزیتیو چیه. خیلی راحته. ببینید بچه‌ها، خب قبل از اینکه توضیح بدم میخوام این جملات رو بخونم و براتون ترجمه کنم. خودتون متوجه میشید که جملات سببی چیان. My tablet isn't working. تبلتم کار نمیکنه. معمولا وقتی میخوایم بگیم یه چیزی کار نمیکنه از حال استمراری به کار میبریم. اینجوری مثلا میگیم که my PC isn't working, my cell phone isn't working, کار نمیکنه. I think it's broken. فکر میکنم خراب شده. broken در واقع حالت وربیه که حالت فعلیه که ما استفاده میکنیم برای گفتن این که مثلا چیزی خرابه. مثلا میگیم که the phone is broken. The dishwasher is broken. I need to have it fixed tomorrow. باید بدم فردا تعمیرش کنن. پس یک بار دیگه my tablet isn't working. تبلتم کار نمیکنه. I think it's broken. فکر کنم خراب شده. I need to have it fixed tomorrow. باید بدم فردا برام تعمیرش کنن. جمله دیگه My mom has the apartment cleaned at the beginning of every season. مادر من اول هر فصل میده خونه رو براش تمیز کنن. My mom has the apartment در واقع میشه یه آپارتمان، یه واحد آپارتمانی. At the beginning of every season یعنی فصل. My mom has the apartment cleaned at the beginning of every season. یعنی مادرم میده آپارتمان رو تمیز کنن اول هر فصل. جمله آخر Susan wants to have her dog's nails clipped. Nail اینجا به معنای ناخونه. clipped گرفتن. برای گرفتن ناخون و کوتاه کردن از کلمه clip استفاده میکنیم. معناش چیه؟ Susan wants to have her dog's nails clipped. Susan میخواد که ناخونهای سگش رو براش بگیرن. خب فکر میکنم متوجه شدید که کازیتیو ها و یا جملات سببی چه جملاتی هستن. درست متوجه شدید. جملاتی که ما خودمون یعنی اکشن ها و کارهایی که
خودمون انجام نمیدیم و میدیم یک نفر دیگه برامون انجام بده. به فرض شما حالا خیلی هستن که موهاشون رو خودشون نمیزنن، میرن آرایشگاه، باربرشاپ یا هیر سالن که براشون یک نفر دیگه موهاشون رو کوتاه میکنه. اینجور جملات و اینجور اکشن هایی که توسط خودمون انجام نمیشن و یک نفر دیگه برامون انجام میده، توی انگلیسی بهش میگیم causative sentences. در واقع اگر یه ماشین داشته باشید، حالا بعضیا خب خیلی ماهرن، خودشون ماشینشو تعمیر میکنن و خب خیلی ها اینطور نیستن و میرن یه ریپر شاپ یا مکانیکی میدن ماشینش رو براشون تعمیر میکنن. توی اینجور جملات، توی اینجور کاندیشن ها باید از جملات کازیتیو و یا سببی استفاده کنیم. حالا حالت تشکیل جملات سببی چیه؟ کور و یا هسته جملات سببی این چیزی که بالا نوشتم. کلمه have که توی هر زمانی میتونه بیاد، میتونه گذشته بشه، آینده بشه، حالت استمراری بشه، میتونه حال کامل، گذشته کامل. پس این have میتونه بر اساس تنس و یا زمان جملمون تغییر کنه. به فرض میتونه بشه had، میتونه بشه having، میتونه بشه have had. Something یک چیزیه. یعنی چی؟ اون چیزی که ما میدیم یک نفر دیگه برامون روش کار انجام میده. به فرض مثلا میگیم من دادم موهام کوتاه کردن، موهام میشه اون somethingه. میگی فردا میخوام بدم ماشینم رو تعمیر کنن، اون ماشینم میشه somethingه. پس چیزی که میخوایم بدیم یک نفری برامون روش کار انجام بده میشه something. حالا هر چیزی هست، مثل car، my hair، my phone، the apartment، the carpet، هر چیزی. done بیانگر پس پارتیسیپل بودن فعلمونه. یعنی اینکه فعلی که استفاده میکنیم حالت سوم باید بشه. یعنی چی؟ 3 تا حالت فعل داریم. یک حالتیش که اینفینیتیو بهش میگن، یعنی مصدر فعل. به فرض اگه بخوایم استفاده کنیم از فعل write، مصدر فعل write همون write، هیچ تغییر نکرده. گذشته فعل write wrote، گذشته سومش که پس پارتیسیپل میشه written. پس ما تمامی جملات کازیتیو رو توش از حالت سوم فعل استفاده میکنیم. برای اینکه متوجه بشید تنس ها چجوری این فعل رو تغییر میدن، من 3 تا اینجا زمان براتون نوشتم. present simple، حال ساده. تو حال ساده خب فعل تغییر نمیکنه، حالت مصدره. I have my car washed twice a month. توجه کنید، یعنی اینکه من ماشینم رو میدم بشورن 2 بار در ماه. I have که اینجا هستش، my car in something، چیزی که روش کار انجام میشه. washed حالت پس پارتیسیپل فعل واشه که فعل با قاعده است. قطعاً فعلای با قاعده گذشته دوم و گذشته سومشون یکیه. پس I have my car washed twice a month یعنی میدم 2 بار در ماه ماشینم رو بشورن. present progressive حال استمراری. I'm having my car washed now یعنی همین الان دارم میدم ماشینم رو بشورن. right? I'm having. پس توی حالت استمراری، حال استمراری، ما از فعل to be و حالت ing استفاده میکنیم. اگه یادتون باشه مثلا میخوام بگیم که من الان نشستم، I'm sitting، دارم میرم، I'm going، دارم میدوام، I'm running. پس این هم همینطور I'm having، این having که داریم از همین have. My car something washed done. پس همین جمله I have my car washed، I'm having my car washed. همین جمله میتونه برای هر تنسی هم به کار بره که من اینجا ننوشتم. شما بخوایم با حال کامل بگی I've had my car washed. برای آینده بگیم با will استفاده کنیم، بگین I will have my car washed. این هسته هیچ تغییری نمیکنه. present perfect حال کامل. یک جمله دیگه I've had my cell phone fixed یعنی دادم موبایلمو تعمیر کردن، تموم شده، یعنی تحویل گرفتم. I've had my cell phone fixed. I've had توی حال کامل خودش هواهز داره. مثلا میگیم I have written، she has written. اگر یادتون باشه از خود فعل have حال کامل استفاده کردیم و توی حال کامل فعلی که به کار میبریم پس پارتیسیپله. مثلا I have written، I've gone، I've done، I've been. پس گذشته سوم فعل have'م هده. I've had my cell phone که something هستش done
fixed. 2 تا سوال اینجا نوشتیم که بدونید این جملات به صورت سوالی هم میتونه به کار بره. Did you have your beard shaved؟ یعنی دادی ریشت رو برات تراشیدن؟ Did you have your beard something shaved? Past participle. How often do you have your grass mowed? mow اینجا یعنی قطع کردن، کوتاه کردن. grass یعنی چمن. ترجمه این جمله میشه چند وقت یه بار میدی چمنت رو برات کوتاه کنن. How often do you have your grass something mowed? دوباره بیایم جزئیات این هسته جملات کازیتیو رو با هم دیگه چک کنیم. پس ما فعل have رو داریم، something اون چیزی که روش کار انجام میشه و done هم پس پارتیسیپل فعلمونه. مهدی wants to have his book translated into French. Translate یعنی ترجمه کردن. مهدی میخواد که کتابش رو بده براش به فرانسوی ترجمه کنه. مهدی wants to have his book translated into French. ببینید هسته اساسی کازیتیو ها اینجاست. قبل و بعدش حالا بستگی داره به تنس جمله و جمله‌ای که میخوایم بنویسید. جمله بعدی I think you should have your suit dry cleaned. به نظر من باید کتت رو بدی خشکشویی کنن. Dry cleaned. I think you should have your suit dry cleaned. Next month, I'm going to have the apartment repainted. ماه آینده میخوام بدم که آپارتمان رو دوباره رنگ کنن. Next month, I'm going to یکی از حالاتی که ما برای آینده استفاده میکنیم وقتی قصد انجام یک کاری رو داریم. I'm going to have the apartment repainted. Repaint یعنی دوباره رنگ کردن. یک جمله گذشته I had my eyes tested last week. یعنی چشام رو دادم تست کردن. شاید یک مقدار اگه حالا ترجمه‌اش تو فارسی شاید یه مقدار خنده‌دار بشه، مثلا اگه دادم چشام رو تست کردن. ولی جملات لاجیکال و منطقی هستن که خودمون به فرض میخوایم بریم یه چشم پزشکی برامون چشامون رو تست کنه، خودمون که این کار رو انجام نمیدیم. چشم پزشک این کار رو انجام میده، پس توسط یک نفر دیگه یک کاری برای ما انجام میشه. پس از این جملات کازیتیو باید به کار بریم که حالا یه مقدار توی فارسی ما اینجوری نمیگیم. در واقع تو فارسی اگه بخوایم بگیم میگیم موهامو کوتاه کردم. درسته؟ مثلا هی موهامو کوتاه کردی، میگه آره موهامو کوتاه کردم. خوبه؟ توی فارسی اینجوری به کار میبریم، نمیگیم دادم موهامو کوتاه کردم. در واقع فکر نمی‌کنم شما که دارین ویدیو رو نگاه میکنید تا به حال یک بار هم شده باشه که بگید دادم موهامو کوتاه کردم. حالا معمولا ما میگیم موهامو کوتاه کردم. چی رو بگم، ماشین رو تعمیر کردم. در واقع خودتون این کار رو انجام ندادید، یه نفر دیگه انجام داد. یا وقتی آرایشگاه برید یک نفر دیگه موهاتون رو کوتاه میکنه. در واقع درستش اینه که بگید دادم موهام رو کوتاه کردن، دادم ماشینم رو تعمیر کردن. اگر خودتون واقعا اون کار رو انجام بدین جمله دیگه حالت کازیتیو نمیشه. یک موضوع دیگه خیلی راحته که فقط میخوام بهتون بگم به یاد داشته باشید، به جای فعل have میتونید از فعل get هم استفاده کنید. هیچ تفاوتی تو معنا ایجاد نمیشه، ترجمه تغییر نمیکنه، هیچ چیزی تغییر نمیکنه. فقط شما به جای have میتونید از کلمه get استفاده کنید. یک مقدار غیر رسمی ترش میکنه ولی به غیر از اون هیچ تغییر دیگه ای تو معنا ایجاد نمیشه. این جمله‌ای که ما میگفتیم مهدی wants to have his book translated میتونیم بگیم مهدی wants to get his book translated. I think you should have your suit cleaned. I think you should get your suit cleaned, dry cleaned. Next month, I'm going to have the apartment repainted. Next month, I'm going to get the apartment repainted. I had my eyes tested last week. I got my eyes
tested last week. پس این هم یک additional information، یک اطلاعات اضافی بدونید که به جای فعل have توی جملات سببی میتونیم از فعل get هم استفاده کنیم. اونجایی که اشاره کردم کارهایی که واقعا خودمون انجام میدیم که جملات کاذب و یا سببی نیستن. از هر اکشن 2 تا جمله نوشتم. own action یعنی کارهای خودمون، یعنی خودمون انجام میدیم. someone else یعنی یه نفر دیگه، در واقع یه نفر دیگه انجام میده. این جمله رو نگاه کنید. I cut my hair یعنی من موهام رو کوتاه میکنم. I have my hair cut من میدم موهام رو کوتاه میکنم. have my hair in something cut فعل کاترم اگر نمیدونستید هر حالتش به صورت کات تغییر نمیکنه، یعنی حالش کات، گذشته دومش کات، گذشته سومش هم کات. I repair my car من ماشینم رو تعمیر میکنم، یعنی خودم. I have my car repaired میدم ماشینم رو تعمیر میکنم. Sarah cleans her office سارا دفترش رو تمیز میکنه، یعنی خودش این کار رو انجام میده. Sarah has her office اون something cleaned. ببینید has her office cleaned have my car repaired have my hair cut. پس اون کور و یا هسته جملمون have somethingمون و حالت past participle. My dad painted the room پدرم اتاق رو رنگ زد، یعنی ایشون خودش رنگ زد. My dad had the room painted پدرم داد اتاق رو براش رنگ زدن، خودش این کار رو نکرد، یعنی یک نفر دیگر رو استخدام کرد که اون کار براش انجام بده. We're building a garage ما در حال حاضر داریم یک گاراژ میسازیم. این حالت استمراری اومده که یعنی همین الان داره این کار انجام میگیره. We're building a garage. We're having a garage built. We're having به خاطر اینکه حال استمراریه حالت آینده باید باشه. A garage اون something مونه. built حالت past participle. خب در آخرین پارت این ویدیو میخوام که این جمله رو که اینجا نوشتم توی کامنت ترجمه کنید و به علاوه اون میخوام که این 3 تا جملات به هم ریخته رو مرتب کنید که یک جمله کازتیو تشکیل بشه. جمله‌ای که اینجا نوشتم چیه؟ I enjoy having my pictures taken when I'm not paying attention. خب من این جمله رو اینجا گذاشتم که اگر این ویدیو رو دارید میبینید توی کامنت ترجمه این جمله رو برای ما بنویسید. و جملاتی که اینجا نوشتم حالت پراکنده دارن. من میخوام که توی کامنت از حالت پراکندگی درشون بیارید و یک جمله کازتیو و سببی تشکیل بدید. Hey, how's it going everyone? سلام بچه‌ها، امیدوارم که حال همگیتون خوب باشه. یک ویدیوی دیگه براتون آوردم که تقریبا ادامه ویدیو قبلیه. Most confused words in English کلماتی که خیلی اشتباه میشن با هم دیگه توی انگلیسی یه مقدار کامل ترش میکنیم ویدیوی قبلی که براتون آپلود کردم. قبل از اینکه شروع کنیم بچه‌ها باید بهتون بگم که حتما اگر سابسکرایب نیستید به چنل حتما سابسکرایب کنید تا ویدیوهای آینده رو از دست ندید و پایان هر ویدیو اگر از ویدیو خوشتون اومد یک لایک بذارید برای ویدیو و اگر چیزی در ذهنتون هست یا سوالی دارید توی کامنت ها به ما بگید و ما شخصا خودمون به کامنت های شما پاسخ میدیم. اوکی. Most confused words in English. اولین کلمه که اینجا هست stationary versus stationary. تلفظشون یکیه. stationary. تفاوتی که دارن یه دونه A, A-R-Y, E-R-Y. این تنها تفاوتشونه. خیلی به هم دیگه نزدیکن توی نوشتاری از دور نگاه کنی فکر کنی یک کلمه است ولی کلمات مختلفی هن. stationary با A, stationary با E. stationary با A یعنی ثابت بدون تحرک، بدون حرکت. stationary با E یعنی لوازم تحریر، چیزایی که به کار میبرید شما برای نوشتن، نقاشی کشیدن، حالا هر چیزی مثل مداد پاک کن، خودکار و غیره. stationary با A بدون تحرک is an adjective. یه دونه صفته. means unmoving یعنی بدون تحرک. unmoving یعنی ثابت. He hit a stationary car while driving. این یعنی وقتی که داشت رانندگی میکرد یک ماشین بدون تحرک رو بهش
زد یعنی بهش خورد. stationary car ماشین بدون تحرک. Stationery with an E is a noun یک اسم. Office or writing materials such as pen and paper چیزایی که توی آفیس دفتر کار به کار میره برای نوشتن به کار میره مثل خودکار و یا کاغذ. I need some more stationery for school یه مقدار لوازم تحریر بیشتری برای مدرسه نیاز دارم. پس از نظر تلفظ کاملا یکی هن. stationery فقط اینکه تفاوتشون توی A و E هستش. ARY stationery یعنی ثابت بدون تحرک. ERY stationery یعنی لوازم تحریر. کلمه بعدی که اینجا داریم farther و further. تفاوتی که این دو دارن ببینید یک چیزی رو داخل پرانتز بهتون بگم. بعضی جاها این کلمات به جای همدیگه استفاده میشن. پس اگر توی مقاطع بالاتر یا یک جایی یک استثنایی دیدید که به جای farther further به کاربرد معمولا درسته، ولی از نظر بخوایم ابتدایی بخوایم به قضیه نگاه کنیم farther برای فاصله فیزیکی استفاده میشه. farther یعنی فاصله دورتر. در واقع همون comparative adjective far یعنی دور. farther یعنی دورتر، فاصله فیزیکی دورتر یعنی مثلا 100 متر اونورتر. further به فاصله خیالی و یا متافوریکال استعاره‌ای میگن. یعنی یک مثلا فاصله بین یه نفر و یه چیزی باشه. مثلا یکی از اهدافش که خیلی فاصله داره، به فرض میگه من با هدف بزرگم خیلی فاصله دارم. این فاصله فیزیکی نیستش، فاصله‌ای که تقریبا متافوریکال استعاره‌ایه. further استفاده میشه. further به معنای بعدی و بیشتر هم هستش. چجوری؟ اول بیایم معنای farther رو با هم دیگه کار کنیم. farther used to indicate the distance, the physical distance. اینجا یه دونه کلمه فیزیکال رو حتما یادتون باشه، یعنی اینکه فاصله فیزیکی رو بهش اشاره میکنه. I can run farther than you یعنی من دورتر از تو میتونم بدوم، بیشتر از تو میتونم بدوم. We need to walk farther from the town to reach the river یعنی باید دورتر از شهر بریم تا به رودخونه برسیم. Further, more, metaphorical distance. More یعنی بیشتر. Metaphorical distance یعنی فاصله استعاره‌ای، فاصله‌ای که به صورت فیزیکی نیستش. You need to study further to get your degree یعنی باید بیشتر درس بخونی تا مدرکت رو بگیری. We will inform you of further detail یعنی ما شما رو از جزئیات بیشتر خبردار میکنیم، بهتون خبر میدیم. تلفظشون farther, further, farther, further. کلمه بعدی among, between. این دوتا از نظر نوشتاری کاملا متفاوتن، ولی خب یه تفاوتی بینشون هستش که معمولا اشتباه میشه بین لنگویج لرنرها. among یعنی بین چندین نفر و یا چندین چیز. between یعنی بین دو نفر و یا دو چیز. خیلی مهمه که بدونی اگر مثلا یک بانکی از بین دو تا مغازه مثلا به فرض کتونی فروشی هستش، کلمه between رو به کار میبریم. among در واقع میشه بین چندین چیز. مثلا بخوام بگیم یک نفری رو بین 10 نفر نمیگیم between 10 people، میگیم among 10 people. Among in relation to some things or people یعنی به نسبت به چند چیز و یا نفر. Joe is the best student among all of them. جو بهترین دانشجوه یعنی در بین اونهایی که زیادتر از 2 نفرن. Among all, I love sushi the most. حالا میتونید بگیم among all the foods یعنی بین همه من سوشی رو بیشتر از همشون دوست دارم. Between in relation to 2 things or people نسبت به 2 نفر و یا 2 چیز. Keep the secret between us یعنی راز رو بین 2 نفرمون بین ما نگه دار. Between German and French, I prefer German. بین آلمانی یعنی زبان آلمانی و فرانسوی من آلمانی رو ترجیح میدم. این پایین یه دونه نکته نوشتم که amongst شاید بعضی موقع ببینید و یا بشنوید که amongst و among یک معنا رو دارن
ولی توی بریتانیا بیشتر از کلمه amongst استفاده میشه. هیچ تفاوتی از نظر معنا ندارن، یک معنان، فقط amongst توی بریتانیا عام‌تره. کلمه بعدی disinterested, uninterested. اگر به این کلمات برخوردید و براتون سوال شده که تفاوت بین disinterested و uninterested چیه، داخل پرانتز دوباره میگم مقاطع بالاتر بهتون شاید بگن یا به جا بخونید که این دوتا کلمه یک معنا رو دارن. درسته، ولی بیشتر اگر بخوایم از نظر تفاوت بهشون نگاه کنید، تفاوتشون اینه که disinterested یعنی بی‌طرف، کسی که طرفداری یک ساید و یا یک طرف دیگر رو انجام نمیده. uninterested یعنی بی‌علاقه، یعنی مثلا شما مثلا به نسبت به یه ورزش و یا یه چیزی علاقه نشون ندید، بی‌علاقه باشید. disinterested, not influenced by personal advantage یعنی دیگه با advantage و یا اون مزیت شخصی و یا سود شخصی برای شما نداره، یعنی اینکه با تحت تاثیر مزیت‌های شخصی قرار نمیگیره، در واقع بی‌طرف معنا میشه. influenced یعنی تحت تاثیر قرار گرفتن، personal شخصی، advantage مزیت، یعنی که با توسط مزیت‌ها و سودهای شخصی تحت تاثیر قرار نمیگیره. I remain disinterested in this decision یعنی اینکه من توی این تصمیم بی‌طرف میمونم. I can give you disinterested advice من میتونم بهت نصیحت بی‌طرفانه بدم. Uninterested without interest بدون علاقه، interest علاقه، bored کسل، خسته. I am very uninterested in basketball یعنی اصلاً به بسکتبال علاقه ندارم، بی علاقم نسبت به بسکتبال. I grew more and more uninterested in my job یعنی بیشتر و بیشتر به شغلم بی علاقه تر شدم. پس تلفظ اینو دوباره disinterested, uninterested. فقط این پریفیکس پیشوندش فرق میکنه، کلمه interested, interested, disinterested, uninterested. و دو کلمه آخری که اینجا داریم کلمه lay و lie هستش. معمولاً lay به معنای قرار دادن هستش، قرار دادن و یا گذاشتن چیزی. lie به معنای دراز کشیدن و یا دروغ گفتن. lay to put to place قرار دادن، گذاشتن. lay the books on my desk کتابا رو بذار روی میزم. I usually lay out my clothes before I go to bed. layout یعنی جا دادن، یعنی پهن کردن. معمولاً لباسامو قبل از اینکه بخوابم پهن میکنم، یعنی جای خاصی قرار میدم. lie to recline یعنی لم دادن، دراز کشیدن. to hide the truth یعنی دروغ گفتن و یا حقیقت رو پنهان کردن. hide اینجا یه ایبا باشه. Do you want to lie on the couch میخواید روی کاناپه دراز بکشی؟ Jason lied to me about his job. جیسون در مورد شغلش به من دروغ گفت. پس کلمه lay یعنی قرار دادن، lie یعنی دراز کشیدن و یا دروغ گفتن. خیلی باید توجه کنید که این دوتا چیزی که پایین نوشتم past of lay is laid گذشته فعل lay یعنی laid. شما بگید که مثلا من کتابا رو گذاشتم روی میز. I laid the books on the desk. گذشته lay هستش، به معنای دراز کشیدن lay هستش. خیلی توجه کنید. The past of lie is lay به معنای دراز کشیدن، گذشته lie ولی گذشته lie یک چیز دیگه است. اگر این ویدیو رو نگاه کردید میخوام ازتون که توی کامنت ها به من بگید که گذشته lie چی هستش، چون گذشته lie یعنی به معنای دروغ گفتن لی نیستش. دراز کشیدن lie گذشتش لیه ولی دروغ گفتن یک گذشته دیگه داره. اگر گذشته lie رو میدونید تو همین کامنت ها به ما بگید. Thank you very much guys and I'll catch you in the next one. Goodbye. How's it going everyone? Welcome back. یک ویدیو دیگه امروز میخوام باهاتون کار کنم. Simple past گرامر خیلی ساده ایه. فقط یه سری نکاتش رو من میخوام بهتون بگم که
فقط بتونید خودتون سلف استادی یا خودآموزی داشته باشید. ببینید simple past گذشته ساده. گذشته ساده گرامریه که میخوایم بگیم توی گذشته چه کاری انجام دادیم و چی شد. یعنی در واقع مثلا تو فارسی میگیم دیروز رفتم اینجا با این نفر صحبت کردم، نمیدونم غذا خوردم، پیتزا سفارش دادم، امروز صبح ساعت 8 پا شدم. همین حالتایی که تو فارسی میگیم میشه گذشته ساده. خیلی گرامر ساده کوتاهی، من ویدیو رو خیلی طولانیش نمیکنم. ببینید این سوال اگه توجه کنید what did you do yesterday. حالا قبل از اینکه این سوال رو بخوایم بهش برسیم، ببینید توی گذشته ساده از المنتی به نام دید استفاده میکنیم. اگر یادتون باشه توی سیمپل پرزنت از دو و داز استفاده میکردیم که داز برای سوم شخص بود، به خاطر حالا سوم شخص بودنش که فعل ایس میگرفت و غیره. اگر یادتون باشه توی سیمپل پست راحت تره، فقط دید داریم، هیچ فرقی نمیکنه برای کدوم سابجکت باشه یا برای کدوم اسم باشه. I, he, she, it, we, they, John، نمیدونم مری، هر کسی سوم شخص یا اول شخص یا جمع، همشون بدون استثنا دید استفاده میکنن. پس دیگه اینجا خیلی راحت تره. خب المنت دید رو داریم اینجا. اگر سوال دقت کنید what did you do yesterday، خب به عنوان یک استراکچر سوال، حالت سوال اینجوری میشه did به علاوه subject به علاوه infinitive بقیه جمله. خب این حالت سوالی yes no. در واقع مثلا میخوایم بپرسیم که یه سوالی میخوایم بپرسیم که جوابش yes و یا no باشه. بگیم که آقا دیروز تهران رفتی؟ Did you go to Tehran yesterday؟ اگر WH بخوایم بیاریم، اینم دقت کنید WH همیشه اول سوال میاد، مثل what، where، what، how often و غیره. سابجکت که همون فاعلمونه، کننده کار، اینفینیتیو مصدر فعله که حالت تغییر نکرده فعله، اینو یادتون باشه. و هر موقع اینفینیتیو میبینید یعنی مصدر یعنی حالت تغییر نکرده فعل. به فرض فعل go رو اگر ببینید این میشه مصدر فعل رفتن. going نیست، went نیست، gone نیست، هیچ تغییری نکرده باشه، حالت خام و تغییر نکرده فعل رو میگن مصدر و یا اینفینیتیو توی انگلیسی. سوالی که اینجا داریم what did you do yesterday، دیروز چیکار کردی؟ به جواب دقت کنید. I helped my brother with his homework. برادرم رو توی تکالیفش کمک کردم. I watched a lot of TV. کلی تلویزیون نگاه کردم. I ate a really delicious ice cream in the afternoon. توی بعد از ظهر یعنی دیروز یه بستنی خیلی لذیذ خوشمزه خوردم. I bought some fruits. یه مقدار میوه خریدم. I went outside with my friends. با دوستام رفتم بیرون. خب میبینید که اینجا به سوال what did you do yesterday جواب دادیم که فعلای مختلفی به کار بردیم. فعلایی که داریم اینجا helped، watched، ate، bought و went. اگر دقت کنید یک سری فعلا کلا حالتشون تغییر کرده، یک سری فعلا فقط ایدی گرفتن. توی زبان انگلیسی من ببینید این فرمیشن رو پاک میکنم. خودتون میتونید ویدیو رو پاز کنید اگر جایی میخواید بنویسید. من میخوام بهتون بگم که دو نوع فعل داریم توی انگلیسی، irregular و regular. irregular میگن بی قاعده نداره، قانون خاصی نداره. regular با قاعده است، قانون داره. اونهایی که با قاعدن simply خیلی راحت برای گذشته کردنشون یه دونه ایدی بهشون میدیم، خیلی راحت. فعلا irregular مثل watch، مثل wash، مثل laugh، اینها همشون یه ایدی میگیرن. watched، washed، laughed. regular ها راحتن، فقط ایدی میگیرن و تمام. irregular ها از طرف دیگه کلم تغییر میکنن، یعنی هیچ قاعده خاصی ندارن که ما دنبالش کنیم. به فرض کلمه eat که خوردنه، فعل eat گذشتهش میشه ate، تغییر میکنه. فعل go گذشتهش میشه went. خب حالا چیکار باید بکنیم؟ اینا باید حفظ بشن، چاره خاصی ندارن، فقط باید حفظ بشن. یعنی در واقع شما باید توی جملات زیادی ببینید، استفاده کنید که کم کم توی ذهنتون بشینه. حالا باید چیکار کنیم؟ شما کاری که میتونید بکنید خیلی راحت، من اینجا بنویسم و پاک میکنم. شما توی گوگل سرچ کنید list of irregular verbs in English. لیست فعلای بی‌قاعده توی انگلیسی. این رو اگر گوگل کنید، سرچ کنید، کلی وبسایت، 100,000 تا وبسایت هستش که همشون بهتون اون لیست فعلای بی‌قاعده رو میدن. خب لیستش تقریبا یه ذره طولانیه، بعضی از فعلاش یه مقدار خیلی کاربرد ندارن، ولی خب اگر بخواید ریفر کنید به یه لیستی به عنوان اینکه چه فعلای ایرگولار هستن، میتونید اون کارو انجام بدید. جدا از اینکه یک سری کتابا مثل کتابای آکسفورد وردز هیلز یا کتابای گرامر یا کتابای دیگه آخرشون یه ایندکسی گذاشتن، یه لیستی گذاشتن که فعلای ایرگولار رو لیست کردن. فعلای ایرگولار پس باید حفظ بشن، فعلای ایرگولار ایدی میگیرن. حالا تفاوتش تشخیص دادن، خب بعد خودتون جملات رو ببینید. به فرض اگر
اگر تا الان نمیدونستید فعل help رگولره، الان میدونید، به خاطر اینکه توی یک جمله دیدید. فقط این اکسپوژر باید ایجاد بشه که شما جملات رو باید ببینید چه فعلی استفاده شده و یا ایدی گرفته و یا کلا تغییر کرده. از اون طریق یاد بگیرید که خب این فعل help رگولره، watch رگولره، laugh رگولره، eat نیست، buy نیست و go نیستش و غیره. جملات ساده است و اگر دقت کنید همه جملات مثبتن و فعلا به گذشته رفتن، ولی این دو تا جمله که پایین نوشتیم جملات منفی ان. اگر دقت کنید توی منفی خب قاعدتاً naturally ما اگه یادتون باشه توی simple present do و does داشتیم که میشه don't و doesn't. خب اینجا ما did داریم و naturally خیلی طبیعتاً این میشه didn't. I didn't go anywhere. هیچ جایی نرفتم. I didn't eat dinner last night. دیشب شام نخوردم. فعلا رو اگر نگاه کنید go و eat هیچ تغییری نکردن. این دقیقا همون پارتیه که خیلی مهمه. شما توی گذشته ساده فعل توی جملات منفی و سوالی تغییر نمیکنه. فقط توی جملات مثبت فعل تغییر میکنه. فقط توی جملات مثبت فعلمون به گذشته میره. توی جملات منفی و سوالی فعل حالت اینفینیتیو و یا مصدر داره. اونم به خاطر وجود دیده، چون دید دیگه توی جمله و سوالمون وجود داره، همین خودش گذشته است دیگه، دوبار دابل پس نمی‌کنیمش، فعل به صورت اینفینیتیو میاد. پس توی منفی و سوالی فعل به حالت اینفینیتیو میمونه، به گذشته نمیره. حالا هر چیزی باشه، به شما بگید که حالا یکی از این جملات رو می‌خوایم منفی کنیم، بگیم که تلویزیون نگاه نکردم. I didn't watch TV. همه رو میتونیم منفی کنیم، بگیم که میوه نخریدم. I didn't bought گذشته فعل buy. I didn't buy fruits. این هم که مثالش زدیم I went، چه میگه I didn't go anywhere. این هم همینجور I watched. I didn't watch. اون ایدیش هست میشه. خیلی راحت. فقط کاری که باید بکنید، کل گرامر سیمپل بس همینه، هیچ چیزی خاصی نداره اصلا، نه درگیری خاصی داره، نه کامپلکسیتی اون سختی خاصی داره. فقط شما باید انقدر به کار ببرید که این فعلا رو قشنگ روی ذهنتون بشینه. تمرینی که باید انجام بدید شما توی گذشته ساده اینه که به صورت مداوم و کانستنت شما به خودتون و به یک نفری بگید که دیروز و یا امروز چی کار کردید. مدام این کار انجام بدید. مدام میتونید برای خودتون تایپ کنید اگر کسی نیستش. من عموماً به شاگردام این پیشنهاد میکنم که شما قبل از اینکه بخوابی به خودت حالا یه وایس ریکورد بگید، وایس رو ریکورد کن، به خودت بگو که امروز چی کار کردی. یعنی امروز از وقتی که از خواب بلند شدی تا الان که داری دوباره میخوابی چه کار کردی. حالا سوالی که معمولا حالا من توی تعیین سطح میپرسیدم از دیگران یا مثلا از دانشجویان میپرسیدم، میگفتم که سوالی که میپرسم what did you do yesterday یا what did you do today، این بود که من کار خاصی نکردم. جواب اکثرا این بودش. ببینید کار خاصی نکردم یه جواب تقریبا عجیبیه. یعنی شما خیلی کارا کردید. در واقع شما به صورت دیتیل میتونید بگی که ساعت چند از خواب پا شدی، بگی که ساعت 8 از خواب پا شدم، بعد صورتمو شستم، صبحونه خوردم، کره خوردم، به فرض چای نوشیدم، پا شدم، for example دیگه حالا هر چیز دیگه، نمیدونم لباس پوشیدم، بیرون رفتم، رانندگی کردم یا راه رفتم، کجا رفتم، برگشتم. خیلی دیتیل های زیادی هستش. پس شما کلی در نظر نگیرید. این سوالی که مثلا ها یه نفر بپرسه what did you do yesterday، در واقع از شما بخواد که جواب بدید اون که چی کار کردی دیروز مهم نیستش، اون که گرامر رو شما به کار برید مهمه. پس همیشه حالا چند تا متد داره، میتونید توی تلفنتون حالا یه نوتی تایپ کنید یا یه چیزی بنویسید روی دفتری، از فعلا استفاده کنید. توی این پروسه شما به فعلای زیادی برمیخوری. خب بگی مثلا بگی که خب من بند کفشم رو بستم، چجوری باید بگم. این میتونید برید توی اینترنت بگردید ببینید. این پروسه یادگیری زبان یه پروسه سلف استادیه. شما همیشه نمیتونید به یه نفر تکیه کنید بپرسید. توی اینترنت کلی ریسورس هستش که شما مثلا توی گوگل سرچ میکنید بند کفش رو بستن به انگلیسی چی میشه و 100% فکر میکنم پیدا کنید جوابش رو. یا اگر حالا کسی هست که انگلیسیش در حد بالای ادوانسد، میتونید ازش بپرسید که اون کلمات و یا اون ورب هایی که شما نیاز دارید چیه. و یا میتونید فیدبک بگیرید، یه وایس فایل بگیرید به یه نفری که یا به یه تیچری که دارید بفرستید، بگید که من این جملات رو گفتم، به من فیدبک بده، به من بازخورد بده که ببین درسته یا غلط.
تنها چیزی که دانشجوها رو نگه میداره تو این که از حال کامل نمیتونن استفاده کنن، در واقع این برای همه استودنت ها اتفاق میفته توی لول های بالا، حتی لول های بالا، که وقتی ازشون سوال میشه مثلا برای گذشتهش فعل ساده به کار میبرن، میگن I go to بدون اینکه فکر کنن. چرا؟ به خاطر اینکه حالا بنام به دلایلی توی ذهنشون این go خودش تبدیل به رفتم میشه که خیلی عجیبه به نظر من. شما باید خودتون فعلا رو تغییر بدید. هر چقدر بیشتر در مورد گذشته صحبت کنید بهتر میشید، سریعتر میشید. نیازی به فکر کردن نیستش. اوایل شما به هر فعلی که میخواین بگید فکر میکنید. مثلا او زیاد دارید میگی که I helped my brother، خیلی سرعت پایینه، خیلی ام زیاد دارید. ولی این I helped my brother رو که هر چقدر تکرار کنید، هر دفعه I helped my brother, sister, I helped my teacher، هر چیزی کم کم می‌بینید که دیگه بهش فکر نمی‌کنید. مثل کلمه hello میمونه. اگر توی انگلیسی یه نفر به شما بگه های، شما فکر نمی‌کنید که بگید چی بگم بهش، بلافاصله میگی های، hello، به خاطر اینکه خیلی ساده است و میلیون ها بار اتفاق افتاده. اینم همینطوریه. repetition و تکرار باعث میشه که شما سرعتتون افزایش پیدا کنه و اینکه جملات رو خیلی راحت‌تر و بدون فکر کردن. Thank you very much guys and I'll catch you in the next one. Good luck. Hey, how's it going guys? سلام رفقا، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو با هم دیگه میخوایم کلمات مربوط به خوردن و آشامیدن رو یاد بگیریم. کلماتی مثل ملچ ملوچ کردن، هورد کشیدن، سر کشیدن و خیلی کلمات جذاب دیگه به همراه استفاده این کلمات در فیلم‌های هالیوودی. پس بعد از یاد گرفتن هر کلمه، مثال اون رو در یک کلیپ کوتاه فیلم‌های هالیوودی می‌بینید که خیلی راحت‌تر یاد بگیرید. آماده اید؟ Let's go! خب کلمه اولی که اینجا داریم خیلی راحت کلمه خوردن با آشامیدن رو کاور می‌کنیم با هم دیگه. eat به معنای خوردن. eat خیلی ساده. eat به معنای خوردن. You mix your laundry list with your grocery list and you'll end up eating your underwear for breakfast. No, you need rest and something to eat. I'm going after them. کلمه بعدی drink آشامیدن، نوشیدن. eat و drink. Mary, don't drink it! I drink your water. I drink it up. Every day. thirsty تشنه. thirsty Jesus, I'm so thirsty. Like when you're at Bishop's Creek and you're thirsty and the water's so cool. hungry گرسنه. hungry. This is starting to make me hungry. You're always hungry. You should try starving شدیداً گرسنه، از گرسنگی در حد مرگ بودن. اینو موقعی استفاده میکنیم که ما خیلی گشنمونه دیگه، واقعا تحمل گشنگی بیشتر رو نداره. میگیم I'm starving. You're always hungry. You should try starving. Yeah, well, how about eating? I'm starving to death. nibble آرام خوردن با گازهای کوچک و آرام خوردن. nibble موقعی به کار میری که شما یک چیزی رو خیلی آروم میخورید، خیلی حالت کلاسیک و جنتل میخورید، دهانتون رو زیاد باز نمیکنید. nibble We nibble. We do not devour. devour با هرس خوردن، سریع و وحشیانه خوردن. devour یعنی یه چیزی رو خیلی وحشیانه سریع به دهنت ببری و قورت بری، میشه devour. We nibble. We do not devour. graze خب معنای این نمیشه چراندن. ببینید چراندن، این graze برای حیوانات به کار میره. حیوانات میچرن توی فیلد، توی زمینی، تو مدت خیلی طولانی چندین ساعت graze میکنن. ولی برای انسان ها هم به کار میره موقعی که ما غذا رو در یک مدت طولانی میخوریم. غذا هم معمولا graze برای
چیزایی به کار میره که وعده غذایی نیستن، مثل اسنک، حالا چیپس، پفک یا مثلا لالیپاپ، هر چیزی که شما خیلی کشش میدی. مثلا یک بسته چیپس دستته و این چیپس رو از به فرض مثلا بعد از ظهر تا نصف شب داری همینجوری آروم آروم یه دونه میخوری و هنوزم تمام نشده. اون موقع ما میتونیم از کلمه graze استفاده کنیم. مثلا بگیم که stop grazing those chips. In fact, you can see in the front of the group the alpha male grazing there. bite گاز گرفتن. گاز و یا گاز گرفتن هم فعل هم اسم. bite. He's got a bite on his hand. chew جویدن. I'm gonna sit across from her, chew my food, my mouth closed, laugh at her fucking jokes, and that's it. I can't chew the leather anymore. munch جویدن پر سر صدا، همین ملچ ملوچ کردن، جویدن، یه چیزی که تو دهانتون خیلی پر سر صدا دارید میجویدش و صدا در میارید، این میشه munch. Thrifty pops, munch them all day, they never stop. swallow بلعیدن، قورت دادن. Swallow a whole bowl. And you get to swallow it. gulp بلعیدن و یا نوشیدن سریع، یک دفعه قورت دادن و یا سر کشیدن. پس برای غذا و آشامیدنی استفاده میشه، برای هر دو غذا استفاده میشه. gulp, for example, gulp water, gulp food. gulp Down half a bottle of vinegar. Still come out clean. lick لیس زدن. lick. Lick your finger. What do you let it lick you like that for? choke این کلمه برای خفه کردن هم میده. یه نفری که از گردنش میگیری خفش میکنی، ولی خب خفه شدن هم هست، یه چیزی که توی گلو گیر میکنه و ما مثلا احساس خفگی بهمون دست میده، میگیم choke. I'm choking به فرض. choke. You could choke on this, you could die. I was choking on the smoke. crunch با دندان چیزی رو خرد کردن، صدای خرد کردن در دهان. یه چیزی که مثلا به فرض یه چیزی که توی دهنتونه صدای خرچ و خرچ میده، اون crunch به عنوان فعل هم استفاده میشه. مثلا میگه he is crunching some biscuits. It's like this crunching noise. slurp هورت کشیدن، صدای مکیدن در آوردن، یه چیزی رو که ما داریم مینوشیم هورت میکشیمش داخل. slurp. Down. Don't slurp. Yo, what's slurping on? spit تف کردن، بیرون انداختن محتویات داخل دهان. spit در واقع تف میشه، آب دهان رو بیرون انداختن و هر چیزی که توی دهانمونه ما بیرون میریزیم. spit معمولا با preposition out میاد. spit it out. So I put a bullet in my mouth and the other guy spit it out. And I keep spitting blood all over it and laughing at how many fresh copies they come up with. خب بچه‌ها، این پایان ویدیو. امیدوارم که این کلمات به دردتون بخوره و خیلی راحت میتونید با استفاده از این کلمات خودتون رو بیان کنید تو موقع خوردن و یا آشامیدن و اینا رو اگر توی فیلم ببینید خیلی راحت معناهاشون رو بدونید. Thank you very much and I'll catch you in the next one. Goodbye. Hello everyone, welcome back to another video. سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو می‌خوایم با هم دیگه 10 تا اصطلاح جالب انگلیسی رو یاد بگیریم. Let's go. اصطلاح اول beat around the bush، یعنی تفره رفتن، نگفتن منظور. اگر طرفی که دارین باهاش صحبت میکنید خیلی تفره میره، منظور اصلیشو نمیگه، میتونی بهش بگین stop beating around the bush، تفره نرو، از تفره رفتن دست بردار. جز به جز این اصطلاح beat یعنی زدن، around یعنی اطراف، bush یعنی علف هرزه. ولی یادتون باشه اینا رو جز به جز معنا نمی کنیم، اصطلاحات رو به صورت کلی معناشون رو یاد میگیریم.
beats around the bush. I'm not the kind of person who likes to beat around the bush. Why beat around the bush? break a leg یعنی موفق باشی. قبل از اینکه یک نفری داره میره یک کاری رو انجام بده، امتحان بده، حالا هر چیزی بهش میگیم break a leg. دقیقا مثل همون good luck میمونه. break a leg و good luck دقیقا یک معنا رو دارن. break a leg حالت اصطلاح وارشه. break یعنی شکستن، leg یعنی پا. You're gonna do great. Break a leg. Hey, Makes blankets. it's okay. Hey, break a leg. Break a leg is tough. long story short این رو موقعی میگید که میخواید یک چیزی رو که دارید تعریف میکنید رو خلاصه کنید. به طرف بگی خب سرتو درد نیارم اینجوری شد. long story short و ادامه جمله. So yeah, long story short, I subscribe to Learn English Have Fun, and I also like the video. Make a long story short, I don't see her. Long story short, we no longer need a computer in this department. Pull yourself together. معنای دقیق pull yourself together اینه که خودت رو جمع و جور کن. حالا به یه نفر داره میگه لوسبازی در میاره، یه مقدار اذیت میکنه، میگه hey, pull yourself together. Pull yourself together. Pull yourself together, Mr. Probert. Pull yourself together. That's the last straw. straw به معنای نیی که باش نوشیدنی میخوریم. وقتی که این جمله رو میگی یعنی دیگه صبرم تموم شده یا اینکه دیگه تا آخرشه، کافیه تا اینجا. به فرض یه نفری داره یه کاری رو انجام میده، دیگه صبر شما تموم میشه و شما میگی okay, that's the last straw، یعنی دیگه تهشه، آخرشه، دیگه صبرم تموم شده و حالا یه کاری در موردش انجام میدید. That's the last straw. That's the last straw. That was the last straw. You guys are too nice. Under the weather، کسل، ناخوش. این رو دقیقاً برای موقعی استفاده میکنیم که یه مقدار ناخوشیم، حالمون خوب نیستش. Hey, how are you feeling? Not so great. I'm feeling under the weather. She's a bit under the weather, I'm afraid. Under the weather? Sick as a dog, Lily. Yeah? Pull someone's leg. سر به سر کسی گذاشتن، سر به سر گذاشتن. خب بگی سر به سرم نذار. Stop pulling my legs. Come on, Ma. Who's pulling your leg? Just pulling your leg now. Speak of the devil. Speak of the devil. اینو موقعی استفاده میکنید که یک نفری که داشتین در موردش صحبت میکنین یه دفعه ظاهر میشه، شما میبینیدش. بگین speak of the devil. چه حلال زاده. Speak of the devil. Speak of the devil. She is? Speak of the devil, that'll be her. Hit the sack یعنی خوابیدن. sack به بالش میگن. کلمه که تو بریتانیا بیشتر استفاده میشه. hit the sack یعنی خودتو زدن به بالش، یعنی خوابیدن. hit the sack. Hon, let's go hit the sack. Okay, time to hit the sack. و اصلا آخر you can say that again. این رو وقتی میگی به طرف میگی که آقا من باهات موافقم. معنای تحت لفظیش اینه که میتونی دوباره اون چیز رو بگی. طرف یه چیزی رو میگه، شما کاملا باهاش موافقه، میگی hey, you can say that again. You can say that again. Yeah, you can say that again. این هم از 10 اصطلاح جالب. توی کامنت ها بنویسید که از کدوم اصطلاح خیلی خوشتون اومد. Thank you very much guys and I'll catch you in the next one. Good luck. توی این ویدیو میخوام باهاتون گرامر conditional sentences و یا همون گرامر جملات شرطی رو باهاتون کار کنم. توی انگلیسی عموما 4 تا جمله شرطی داریم که 3 تاش رو من اینجا میخوام باهاتون کاور کنم. حالت 4مش میشه mixed conditional که خیلی راحته، یک اشاره‌ای در ویدیوهای بعدی بهش میکنیم. به این جملات نگاه کنید. این جملاتی که داریم اینجا گرامر کاندیشنال شماره 1 هستن. If I find the keys, I will bring them to you. اگر کلیدها رو پیدا کنم میارمشون برات. If you study well, you will pass the exam. اگر خوب درس بخونی امتحان رو قبول میشی. If she finds a job, she will be happy. اگر او یک شغل پیدا کنه خوشحال میشه. If they agree, we will go on a trip. اگر اونا موافقت کنن میریم مسافرت. به این جملات دقت کنید. If I find the keys, if you study well, if she finds a job, if they agree. If به معنای اگر. این پارت جمله که قبل از کاما هستش بهش میگن شرط یا همون condition. I will bring them to you.
You will pass the exam. She will be happy. We will go on a trip. به این پارت میگن consequence و یا همون نتیجه. به ساختار جملات دقت کنید. If I find the keys. If you study. If she finds a job. If they agree. حالت فعل ساده است. توی سوم شخص فعل اس گرفته. If I find, if you study. فعل به گذشته نرفته و به آینده هم نرفته. هر فعلی که توی قسمت کاندیشن استفاده کنید به صورت ساده میاد. Go, have, eat, drink. توی قسمت consequence میبینید که ما مودال will رو داریم. Will bring, will pass, will be, and will go. قسمت کاندیشن فعلی که استفاده میشه به صورت ساده است. ساده یعنی چی؟ یعنی اینکه آینجی نمیگیره، به آینده نمیره، گذشته نمیشه. Find, go, study, agree هر فعلی که به صورت ساده میاد. اگرچه به صورت سوم شخص که باشه فعل اس و یا es میگیره. If she finds, studies, agrees. اینو یادتون باشه. توی قسمت consequence ما مودال will رو داریم. will به علاوه infinitive. infinitive یعنی حالت مصدر فعل. حالت مصدر یعنی حالت تغییر نکرده فعل هستش. پس تا اینجا ما حالت کاندیشن، جملات کاندیشن رو داریم و کانسیکونس رو داریم. کاندیشن به معنای شرط، کانسیکونس به معنای نتیجه یا عواقب. توی قسمت کاندیشن if somebody که اون یک نفر هست، حالا هر کسی میتونه باشه، I, you, she, they میتونه اسم هم باشه. John, Sarah, Ali. Base verb حالت بیس یعنی پایه فعل که تغییری نکرده. توی قسمت consequence ما somebody رو داریم. will infinitive. infinitive به معنای مصدره. یک بار دیگه تکرار میکنم، مصدر به معنای حالت خام فعله. حتی اگر ضمیرمون سوم شخص باشه فعل اس نمیگیره. She will be. She will pass. بعد از فعلای مدال فعل به صورت مصدر میاد. چیزی که باید توجه کنید توی کاندیشنال شماره یک اینه که این کاندیشنال ها ریل هستن. یعنی چی؟ یعنی واقعی هستن. شما یک شرطی رو میذاری و میگه اگر این انجام بشه یک کاری انجام میگیره، یا اگر انجام نگیره یک کاری انجام نمیگیره. منظور اینه که دو طرف جمله میتونن مثبت منفی، منفی مثبت، منفی منفی و یا مثبت مثبت باشن. اینکه این جمله کاندیشن منفی باشه و یا مثبت باشه بستگی داره به جملتون. میتونه هر جوری باشه. پس کاندیشن میتونه منفی باشه و کانسیکونس هم میتونه منفی باشه. اگر کاندیشن مثبت باشه این هم میتونه مثبت باشه، یا میتونه برعکس باشه، میتونه مثبت منفی و یا منفی مثبت. هیچ فرقی نمیکنه، به جمله خود شما بستگی داره. چند تا جمله دیگر رو با هم دیگه کار کنیم. If I pass my exams اگر امتحانم قبول شم he will buy me a bicycle او برام یه دوچرخه میخره. پس اگر این شرط انجام بشه یک کاری انجام میگیره. If you tell me the truth, I won't get mad at you. اگر به هم راستشو بگی عصبانی نمیشم. If you tell me the truth یک جمله مثبته. I won't get mad at you یک جمله منفیه. Won't مخففه will not هستش. If he gets here late, I will be upset. اگه او دیر بیاد من ناراحت میشم. If the car breaks, you will have to walk. اگه ماشین خراب بشه مجبور خواهی بود که راه بری. پس منفی مثبت بودن جملات که توی کاندیشن و کانسیکونس هستن بستگی به جمله شما داره. فرقی نمیکنه. یعنی اگر شما جمله مثبت کاندیشن داشته باشید دلیل نمیشه که حتما باید کانسیکونس مثبت باشه. میتونه منفی باشه. میتونن هر دو مثبت، هر دو منفی و یا یکی مثبت و یا یکی منفی باشه. پس جملاتی که ما داریم اینجا به صورت ریل هستن. شما میگی اگر یک چیزی انجام بگیره یک چیز دیگه انجام میگیره. این جمله رو دقت کنید. If the car breaks, you will have to walk. اگه ماشین خراب بشه مجبور خواهی بود که راه بری. به فرض میخوایم بگیم که اگه ماشین خراب بشه نمیتونی بری مسافرت. If the car breaks, you will not be able to go on a trip. یا you won't be able to go on a trip. If he gets here late, I will be upset. بیایم این جمله رو تغییری بریم. بگیم اگر نرسه من ناراحت میشم. If he doesn't get here,
I will be upset. پس جملات میتونن منفی مثبت در هر حالتی باشن. یک پارت دیگه ای که خیلی مهمه باید دقت کنید که اگر دقت کرده باشید بذارید من برم اسلاید 5. If I pass my exam, comma, if you tell me the truth, comma. So این کاما هایی که میبینید برای چی هن؟ ببینید یک رولی هستش که توی جملات کاندیشنال اگر کاندیشن اول بیاد بین کاندیشن و کانسیکوئنس ما یک کاما داریم. ولی اگر جاشون عوض بشه یعنی کانسیکوئنس بیاد اول و کاندیشن بره دوم این کاما از بین میره. معنای جمله از بین نمیره. شما میتونید بگی if I pass my exams he'll buy me a bicycle. بگی he will buy me a bicycle if I pass my exams. برام دوچرخه میخره اگر امتحانمو قبول شم. معنای جمله تغییر نمیکنه. فقط پارت ها و المنت های جمله رو ما تغییر دادیم. به این صورت میشه. این کاما برداشته میشه. He will buy me a bicycle if I pass my exams. I won't get mad at you if you tell me the truth. یعنی از دستت عصبانی نمیشم اگر بهم راستشو بگی. پس اگر شما کانسیکوئنس رو اول بیارید کامایی بین اینها نیستش. جملات شرطی 2. جملات شرطی 2 و 3 خیلی مهمن به خاطر اینکه ما خیلی ترجمهش رو نمیتونیم بکنیم به فارسی و تفاوتی که بین کاندیشنال 2 و 3 هست توی ترجمه در واقع قابل تشخیص نیستش. ما اولی قبل از اینکه برسیم به این مسئله باید کاندیشنال سنتنس دوم رو یاد بگیریم. یادتون باشه یه ریمایندر کاندیشنال شماره 1 واقعیه و برای آینده است. واقعی یعنی چی؟ یعنی یک پدری که میگه به پسرش اگر امتحانات قبول شی برات دوچرخه میخرم. یک چیز واقعیه که اگر یه اتفاقی بیفته در آینده یک اتفاقی خواهد افتاد. به این جملات دقت کنید. If I had much money, I would buy a car. اگه خیلی پول داشتم یک ماشین میخریدم. If I knew his number, I would give it to you. اگه شمارشو داشتم بهت میدادم. If you pointed a gun at me, I would be scared. If he cared, he would help us. اگر براش اهمیتی داشت به ما کمک میکرد. چه معناهایی دارن؟ ببینید این جملات کاملا خیالی هن. یعنی وجود خارجی ندارن. وقتی که من میگم if I had much money I would buy a car یعنی این که من پول کافی ندارم و نمیتونم ماشین رو بخرم و در واقع دارم خیال پردازی میکنم. If I had much money اگر پول کافی داشتم یا زیاد داشتم ماشین میخریدم. If I knew his number اگر تلفنشو میدونستم اگر شماره تلفنشو میدونستم بهت میدادم. نمیدونم شماره تلفنش رو و در واقع یه حالتیه که ما داریم ایمجین میکنیم داریم خیال پردازی میکنیم. If you pointed a gun at me I would be scared. به فرض من به دوستم بگم اگر یک اسلحه به طرف من بگیری میترسم. دوست من هم اسلحه‌ای در دستش نداره و در واقع این سناریو کاملا خیالیه. وقتی میگیم if he cared he would help us اگه براش اهمیتی داشت کمکمون میکرد. پس در واقع اینه که براش اهمیت نداره و کمکمون نمیکنه. ما داریم حالت خیالی به جمله نگاه میکنیم. اگر توجه کرده باشید فعل‌هایی که توی کاندیشن میاد به صورت گذشته هستند. If I had, if I knew, if you pointed, if he cared. توی فارسی هم همین جوریه. اگر دقت کنید ما چیزایی که خیال میکنیم دربارشون میگیم که اگه پول داشتم، اگر قوی تر بودم، اگر توی آمریکا زندگی میکردم. توی کانسیکوئنس ما مدال would رو داریم. توی شماره 1 will داشتیم. توی کانسیکوئنس would رو داریم. would plus buy, give, be, help. توجه کنید فعل ها به صورت اینفینیتیو و یا همون مصدر استفاده شدن. would هم یک فعل مداله. بعد از فعل های مدال فعل های اصلی به صورت مصدر میان. Condition, consequence. Condition if somebody, I, you, he. Past verb فعل گذشته had, knew, pointed و یا هر فعل دیگه ای went, ate, did. توی consequence somebody هر کسی که باشه would و یا could. چه فرقی دارن؟ could رو هم میتونید استفاده کنید که یه مقدار درصد انجامگیریش کمتره. در واقع توی ترجمه میگیم که اگر پول داشتم میتونستم برم اینجا، میتونستم این کارو بکنم. در واقع از could استفاده میکنی. میگی if I had a car
I could go on a trip. If I had a pen, I could draw a picture. پس بر اساس حالا تیست و سلیقه شما میتونه would و یا could استفاده بشه. اینفینیتیو حالت مصدر فعل. و مهمتر از همه چیز اینه که این جملات unreal هستن. unreal، غیر واقعی، وجود خارجی ندارن. در واقع یه حالت wish دارن. wish به معنای خیال پردازی، رویا پردازی. و معنای جملات برای حال هستن. now. وقتی که میگیم if I had much money، کی رو داریم میگیم؟ همین الان. If I had much money, I would buy a car now. فرض کنید اینجا یک now وجود داره برای همه جملات. اگر الان پول زیاد داشتم، ماشین میخریدم. اگر الان شمارشو میدونستم، بهت میدادمش. اگر الان او اهمیت میداد، به همون کمک میکرد. پس این جملات به صورت unreal هستن و معناشون برای الانه، برای پرزنته. حالت گذشته فعل بیانگر گذشته بودن این جملات نیستش. Conditional number 3. Conditional number 3 مهمه به خاطر اینکه ما اکثر کامپریسن و مقایسه هایی که داریم بین کاندیشنال 2 و 3 هستن. به جملات دقت کنید. If I had saved up, I could have bought that car. اگر پولم رو ذخیره می کردم، می تونستم اون ماشین رو بخرم. قبل از اینکه ادامه بدم توجه کنید. این جملات past هستن، گذشته هستن. و اینجا نوشته شده unreal. یعنی چی؟ غیر واقعی‌اند؟ تقریباً یک چیزی میشه گفت بین غیر واقعی و واقعی. به خاطر اینکه توی گذشته در واقع یک اتفاقی افتاده، ما داریم توی گذشته میچرخیم. الان ربطی نداره. این جمله‌ای که اینجا نوشته شده، به فرض فکر کنید من رفتم گالری ماشین تقریباً 2 هفته پیش و یک ماشین خیلی قشنگی رو دیدم. اون موقع پول نداشتم بخرم به خاطر اینکه پولمو ذخیره نکرده بودم. If I had saved up، اگر اون موقع پولم رو ذخیره میکردم، I could have bought that car. If I'd known the plan, I would have told you. اگر پلان و برنامه رو میدونستم بهت میگفتم. کی؟ past، توی گذشته. بازم اشاره میکنم کاندیشنال شماره 3 توی گذشته است. If they had seen us, they would have said hello. اگه ما رو میدیدن به همون سلام میگفتن. فرض کنید که شما و دوستتون داشتین بیرون راه میرفتید. کی؟ توی گذشته، دیروز، 3 روز پیش، 1 هفته پیش. چند تا از دوستاتون رو دیدید اون بر خیابون. به شما سلام نکردن. فکر میکنید که شما رو ندیدن. دوستتون میگه If they had seen us، اگر ما رو میدیدن they would have said hello. به همون سلام میکردن. کی؟ past، توی گذشته. If I had remembered, I would have brought it. اگه یادم میومد برات میآوردمش. توی گذشته. حالت جملاتی که داریم چجوریه؟ If somebody had past participle. توی کاندیشن ما had رو داریم به علاوه سومین حالت فعل. Saved یک فعل با قاعده است. ایدی گرفته. Known گذشته سوم فعل know، گذشتهش knew، گذشته سومش known. Seen see، saw، seen. پس ما از past participle فعل ها استفاده میکنیم توی قسمت کاندیشن. Somebody would or could have past participle. پس از would و could مثل شماره 2 میتونیم استفاده کنیم به علاوه have، فقط have و past participle. Could have bought، would have told، would have said، would have brought. حالا بیایم کاندیشنال شماره 2 و 3 رو با هم دیگه مقایسه کنیم. خیلی مهمه که بدونی کاندیشنال شماره 2 برای الان هستش، نه برای گذشته، و کاندیشنال شماره 3 برای گذشته. I don't know the password. من پسورد رو نمیدونم. Even if I knew the password, I wouldn't tell you. حتی اگه پسورد رو میدونستم بهت نمیگفتم. When؟ now، الان.
فرض کنید که یک نفر پسورد کامپیوتر و یا گوشی رو میخواد، بهش میگید که پسورد رو نمیدونم، اگر هم میدونستم بهت نمیگفتم، همین الان داریم باهاش صحبت میکنید. فرض کنید این اتفاق برای گذشته بوده. I didn't know the password. پسورد رو نمیدونستم. Even if I had known the password. اگر پسورد رو میدونستم I wouldn't have told you. بهت نمیگفتم. این توی گذشته است. پس کاندیشنال شماره 2 برای الانه. کاندیشنال شماره 3 برای گذشته. حالا میخوام برای یک تمرین چند تا جمله فارسی رو به کاندیشنال برگردونیم. برای اینکه براتون راحت تر بشه من کاندیشنال ها رو نوشتم. این دو تا جمله‌ای که داریم کاندیشنال شماره 1 رو استفاده میکنن. کاندیشنال شماره 2، کاندیشنال شماره 3. اگر ایران بازی رو ببره براتون بستنی میخرم. اگر حرف نزنی بهت میگم چی شده. پس اینا جملات ریالی هستن که برای الانه. اگر الان گواهینامه داشتم ماشین رو میروندم. اگر الان شمارش رو میدونستم بهش زنگ میزدم. من این الان رو از قصد گذاشتم اینجا که شما بدونید که کاندیشنال شماره 2 برای الانه و حالت کاملا ایمیجینری و خیالی داره. من گواهینامه ندارم و ماشین رو نمیتونم برونم. پس اگر الان گواهینامه داشتم ماشین رو میروندم. دارم خیال پردازی میکنم. شماره رو ندارم ولی نمیتونم بهش زنگ بزنم. اگر الان شمارش رو داشتم یا شمارش رو میدونستم بهش زنگ میزدم. کاندیشنال شماره 3. اگر هفته پیش پول داشتم لپتاپ رو میخریدم. هفته پیش من یک لپتاپی رو دیدم، اون موقع پولشو نداشتم ولی الان دارم بهش فکر میکنم. اگر دروغ نمیگفتی پدرت عصبانی نمیشد. ما این 6 تا جمله رو میخوایم با هم دیگه به کاندیشنال تبدیل کنیم. مثل تمامی ویدیوها میخوام که این ویدیو رو پاس کنید و تلاش کنید این 6 تا جمله رو به جملات شرطی تبدیل کنید. خب، جمله اول. اگر ایران بازی رو ببره براتون بستنی میخرم. If Iran wins the game, I will buy ice cream for you all. If Iran wins the game. چرا wins؟ ایران. It. سوم شخصه. If Iran wins the game, I will buy ice cream for you all. یه حالت ریل داره. اگر حرف نزنی بهت میگم چی شده. If you don't talk. جمله منفی. I will tell you what happened. یه حالت ریل داره که همین الان طرفی که داریم باهاش صحبت میکنیم خیلی داره حرف میزنه، بهش میگیم اگر حرف نزنی ساکت باشی بهت میگم چی شده. If you don't talk, I will tell you what happened. اینجا ننوشتیم ولی همین رو فکر کنید. میخوایم دوباره به انگلیسی برگردونیم. بگیم که اگر حرف بزنی بهت نمیگم چی شده. چه تغییری میکنه؟ میشه if you talk یا if you keep talking I won't tell you what happened. Conditional number 2. اگر الان گواهینامه داشتم ماشین رو میروندم. If I had a driver's license, I would drive the car. If I had a driver's license, I would drive the car. کاملا خیالی. فعل به صورت گذشته توی consequence would drive. اگر الان شمارش رو میدونستم بهش زنگ میزدم. If I knew her number, I would call her. If I knew her number, I would call her. کاملا imaginary. حالا این جمله رو دوباره این جمله‌ای که الان میخوام بهتون بگم اینجا نوشته نشده. میخوام بگم که حتی اگر شمارش رو میدونستم بهش زنگ نمیزدم. Even if I knew her number, I wouldn't call her. Even if حتی اگر I knew her number, I wouldn't call her. If I had had money last week, I would have bought the laptop. If I had چرا 2 تا had اومده؟ مگه میشه؟ درسته. had اولی برای خود گرامرمونه که توی کاندیشنال شماره 3 ما از had استفاده میکنیم به علاوه پس پارتیسیپل فعل. فعلمون هم داشتنه. اگر هفته پیش پول داشتم. If I had had the money last week, I would have bought the laptop. I would have bought the laptop. اگر دروغ نمیگفتی پدرت عصبانی نمیشد. If you hadn't lied, your father wouldn't have become angry. If you hadn't
lied اگر دروغ نمیگفتی. reminder had به علاوه past participle میتونه منفی بشه hadn't یا had not. Your father اون سابجکتی که داریم wouldn't have become angry عصبانی نمیشد. پس میبینید که جملات کاندیشنال خیلی ساده هستن. فقط کافیه شما درک کاملی داشته باشید از زمانی که داریم کاندیشنال استفاده میکنیم. یک بار دیگه کاندیشنال شماره 1 واقعی هستن و چیزهایی که اتفاق میافتن در کانسیکوئنس و یا همون نتیجه در آینده هستن. کاندیشنال شماره 2 کاملا خیالی هستن. خیال پردازی که ما داریم الان انجام میدیم. کاندیشنال شماره 3 چیزهایی هستن که توی گذشته اتفاق افتاده و ما میخوایم بگیم که اگر اتفاق نمیافتاد چه چیزی میشد. Okay everybody, we're at the end of the video. If you haven't subscribed to our channel, please do so. Hit the subscribe button now. And if you liked the video, smash the like button right now and we will catch you in the next one. Good luck. Hello everyone. I hope you're all doing well. سلام، امیدوارم که حال همتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوام باهاتون گرامر جملات غیر مستقیم و یا سوالهای غیر مستقیم رو کار کنم. به این سوال دقت کنید. Where can I buy a newspaper؟ یک سوال خیلی مستقیمیه که یعنی از کجا میتونم یه روزنامه بخرم. فرض کنید به این سوال میخوایم یک جزء جدید و یا یک سوال جدید اضافه کنیم. یعنی چی؟ به جای اینکه بپرسیم از کجا میتونم روزنامه بخرم، بپرسیم آیا میدونی از کجا میتونم روزنامه بخرم؟ لطف میکنی به من بگی از کجا میتونم روزنامه بخرم؟ یا Who is John talking to؟ جان داره با کی صحبت میکنه؟ به جملات جدید اضافه میکنی. میگی من نمیدونم جان داره با کی صحبت میکنه. آیا تو میدونی که جان داره با کی صحبت میکنه؟ در واقع یک جزء جدیدی به این سوالها اضافه میشه. و یا سوال آخر How does he go to work؟ او چطوری میره سر کار؟ تو میدونی چطوری میره سر کار؟ من نمیدونم او چطوری میره سر کار. به این جور جملات و یا سوالها میگن سوالهای غیر مستقیم و یا جملات غیر مستقیم. این سوالی که ما کاور کردیم Where can I buy a newspaper؟ جمله سوال بعدی که ما نوشتیم Do you know where I can buy a newspaper؟ این Do you know یک سوال جدید و یا جزء جدیدیه که به سوال ما اضافه شده. Who is John talking to؟ I want to know میخوام بدونم who John is talking to. میخوام بدونم که جان با کی داره صحبت میکنه. How does he go to work؟ I like to find out how he goes to work. میخوام بدونم یا پی ببرم که او چطوری میره سر کار. اگر توجه کرده باشید یک تغییری توی سوال جدید و یا جمله جدیدمون ایجاد شده. توی سوال اول ما فعل مدال داریم. Where can I buy a newspaper؟ Do you know where I can buy a newspaper؟ توی سوال غیر مستقیممون can I به I can تبدیل شده. Who is John talking to؟ I want to know who John is talking to. How does he go to work؟ I'd like to find out how he goes to work. میتونید حدس بزنید تغییرات ایجاد شده چه نوع تغییراتی هستن؟ خیلی راحته. ما بیایم با سوالی که توش فعل مدال کن اومده شروع کنیم. کن یک فعل مداله. will هم فعل مداله و همچنین should. اگر به سوال دوم نگاه کنید Who will you call now؟ الان به کی میخوای زنگ بزنی؟ Tell me who you will call now. Will you has changed to you will. Which game should I buy؟ کدوم بازی رو باید بخرم؟ یعنی کدوم بازی رو پیشنهاد میدی که بخرم؟ I want to know which game I should buy. خیلی راحت اگر توجه کرده باشید توی سوال مستقیم ما مدال رو داریم به علاوه subject، کسی که اون کار رو داره انجام میده. Can I؟ Will you؟ Should I؟ Should he؟ Should she؟ توی سوال و یا جملات غیر مستقیم
جای بین subject و can، will، should که فعلهای مدال هستن عوض میشه. به صورت ساده از حالت سوالی خارج میشه. Can I حالت سوالی داره. I can حالت سنتنس داره. Will you؟ You will. Should I should. اگر توجه کرده باشید من تکرار میکنم سوالهای غیر مستقیم و یا جملات غیر مستقیم. این دوتا با همدیگه چه فرقی دارن؟ فرق بین یک سوال غیر مستقیم و جمله غیر مستقیم در جزء اضافه شده است. اگر جزئی که اضافه میکنیم حالت سوالی باشه مثل do you know میشه سوال غیر مستقیم و ما یک question mark داریم. اما اگر جزئی که اضافه میکنیم مثل tell me سوالی نباشه میشه جمله غیر مستقیم که سوال question mark نداریم. Tell me who you will call now یعنی به هم بگو که الان به کی زنگ میزنی. سوال نیستش. در نتیجه فعلهای مدال با اسم بعد از خودشون جاشون رو عوض میکنن. فعلهای to be هم دقیقاً مثل فعلهای مدال can, should, might, could و غیره جاشون رو با اسم بعد از خودشون عوض میکنن. Who is John talking to? جان داره با کی صحبت میکنه؟ I want to know who John is talking to. میخوام بدونم که جان با کی صحبت میکنه. اگر توجه کرده باشید I want to know حالت سوالی نداره، بنابراین question mark علامت سوال اینجا نمیذاریم. Where are they going? اونا دارن کجا میرن؟ Can you tell me where they are going? Are they? They are. میتونی لطف کنی به من بگی که اونا کجا میرن؟ What city are you from? اهل کدوم شهر هستی؟ Please tell me what city you are from. به عبارت ساده تر فعلهای to be از حالت سوالی خارج میشن. Is John? John is. Are they? They are. Are you? You are. فعلهای اصلی چطور؟ توی فعلهای اصلی طبیعتاً ما از does، do و یا did استفاده میکنیم. do و does برای حال ساده، did برای گذشته ساده. How does he go to work? او چطوری میره سر کار؟ I'd like to find out how he goes to work. اینجا بهتون وقت میدم تا ببینید چه اتفاقی توی جمله غیر مستقیم افتاده. چه جزئی حذف شده و چه اتفاقی افتاده. اگر توجه کرده باشید ما توی جمله غیر مستقیم does رو نداریم و همچنین فعل go به goes تبدیل شده. چرا؟ قبل از اینکه به این سوال پاسخ بدیم به سوال بعدی نگاه کنید. Where did she buy the coat? او از کجا کت را خرید؟ Do you have any idea where she bought the coat? هیچ ایده‌ای داری یا میدونی که کجا کت را خریده؟ Do you have any idea where she bought the coat? چه اتفاقی افتاده و چه جزئی از سوال حذف شده؟ درسته. did از سوال حذف شده و فعل buy به bought تبدیل شده. چرا؟ تا اینجا فکر میکنم خودتون بتونید به این سوال جواب بدین. ولی قبلش به سوال بعدی نگاه کنین. Which color do you like more? کدوم رنگ رو بیشتر دوست داری؟ I don't know which color you like more. Do از جمله حذف شده. Do you? You. به عبارت خیلی ساده تر اگر توی سوال هامون سوال های WH
که how, where, which و یا هر WH دارن از do, does و did استفاده بشه توی سوال و یا جمله غیر مستقیم اینها حذف میشن و اثرشون بر روی فعل میفته. به معنای اینکه سوالی که does داشته باشه فعل رو به حالت سوم شخص تبدیل میکنه. Go, goes. Watch, watches. Buy, buys. اگر did باشه فعل رو به گذشته میبره. Buy, bought. Go, went. See, saw. Write, wrote. و یا اگر do باشه فقط حذف میشه. هیچ تغییری روی فعل ایجاد نمیکنه. برای اینکه با هم دیگه تمرین کنیم به این سوال ها دقت کنید. How could you swim that fast? چطوری تونستی که اونقدر سریع شنا کنی؟ Where is the boy going? پسره داره کجا میره؟ When did you write the letter? کی نامه رو نوشتی؟ What time does Sarah go to work? سارا کی میره سر کار؟ How much will you pay for it? چقدر میخوای براش پرداخت کنی؟ در این بخش برای تمرین میخوام که این ویدیو رو پاس کنید و با استفاده از این جملات و یا سوالهای اضافی این سوالهای مستقیم رو به غیر مستقیم تبدیل کنید. به فرض How could you swim that fast؟ ما میخوایم این سوال رو با اضافه کردن It's interesting به یک جمله غیر مستقیم تبدیل کنیم. این ویدیو رو پاس کنیم و تا 4-5 دقیقه این تمرین رو انجام بدیم. آیا تونستید این کار رو بکنید؟ بیایم جوابا رو با هم دیگه چک کنیم. How could you swim that fast? It's interesting how you could swim that fast. خیلی جالبه که چجوری تونستی اونقدر سریع شنا کنی. It's interesting how you could swim that fast. Could you? You could. Where is the boy going? Do you know where the boy is going? تا اینجا توجه کردید که فعلهای مدال و فعلهای to be جاشون رو با اسم بعد از خودشون عوض میکنن. Could you? You could. Is the boy? The boy is. When did you write the letter? I want to know when you wrote the letter. میخوام بدونم که کی نامه رو نوشتی. چه اتفاقی افتاد؟ Did از جمله حذف شد و اثرش رفت روی فعل write. Wrote. I want to know when you wrote the letter. What time does Sarah go to work? سارا چه ساعتی میره سر کار؟ I don't care what time Sarah goes to work. Does is deleted and go is goes. برام اهمیتی نداره که سارا چه ساعتی میره سر کار. How much will you pay for it? چقدر میخوای براش پرداخت کنی؟ Tell me how much you will pay for it. این هم یک مثال از فعل مدال. Hey, how's it going everyone? Back with another video. سلام. امیدوارم که حال همتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوام گرامر جملات و یا سوالهای غیر مستقیم رو باهاتون کار کنم. یه پارت یکی برای این ویدیو وجود داره که اگر ندیدید میتونید اینجا کلیک کنید و ویدیو رو ببینید. این ویدیو برای سوالهای yes no هستش که به صورت غیر مستقیم میپرسیم و یا جملاتی که به صورت غیر مستقیم میگیم. Can I buy a newspaper? میتونم روزنامه بخرم؟ Is she coming to the party? آیا او داره میاد به پارتی و یا مهمونی؟ Does he go to work? آیا او کار میکنه؟ سوالای مستقیمی هستن اینا. سوالای غیر مستقیم یعنی چی؟ یعنی که ما یک جزء اضافی مثل سوال و یا یک جمله به سوالمون اضافه کنیم. به فرض به جای اینکه بپرسیم Does he go to work؟ آیا او سر کار میره؟ بپرسیم
میدونی که او سر کار میره؟ خبرداری که آیا او سر کار میره؟ پس یک جمله و یا یک سوال به سوال هامون اضافه میکنیم. اگر این کار انجام بدیم سوال و یا جملمون میشه غیر مستقیم. سوال هایی که داریم Can I buy a newspaper? Do you know if I can buy a newspaper? آیا میدونی که من میتونم روزنامه بخرم؟ Is she coming to the party? I want to know if she's coming to the party. میخوام بدونم که آیا او داره به مهمونی میاد؟ Does he go to work? I like to find out if he goes to work. میخوام پی ببرم یا بدونم که آیا او کار میکنه؟ این عباراتی که زیرش خط کشیدم همون سوالات و یا جملاتی هستن که قبل از سوال مستقیم میان. Can I buy a newspaper? اینجا نوشته شده. این جزء اضافیه. Do you know? I want to know. I like to find out. عبارات و یا سوالای خیلی زیادی هستن مثل tell me, would you please tell me, I would like to ask you. خیلی میتونه متفاوت باشه. فرقی نمیکنه. هر کدوم از اینها به صورت جزء اضافی توی سوال اومدن، اون سوال حالتش تغییر میکنه. اولین حالتی که تغییر کرده اضافه شدن ایفه. تفاوتی که توی نوع فعل هستش اینجوریه. Can I buy a newspaper? Do you know if I can buy a newspaper? Can I به I can تبدیل شده. Is she coming to the party? I want to know if she is coming to the party. Does he go to work? I like to find out if he goes to work. چه اتفاقی افتاده؟ مثال اول فعل can رو داریم. فعل can فعل مداله. فعلای دیگه چی داریم به صورت مدال؟ can, could, should, might, may, will. اگر از فعل مدال توی سوال استفاده میکنیم جاش با اسم بعد از خودش عوض میشه. مثل اینکه از حالت سوال خارج میشه. Can I? I can. اگر will you بود میشد you will. Can you? You can. اگر فعل to be داریم دقیقاً مثل فعلای مدال جاشون با اسم بعد از خودشون عوض میشه. Is she? She is. Are you? You are. Are they? They are. خیلی ساده. اگر فعل اصلی داشتیم مثل فعل go که حتما باید از do, does و یا did استفاده کنیم. یک یادآوری. do برای I, you, they و we استفاده میشه. does برای سوم شخص. he و یا she و یا it. did هم برای گذشته است و برای تمامی سابجکت ها و فاعل ها استفاده میشه. Does he go to work? I like to find out if he goes to work. چه اتفاقی افتاده؟ Does کاملا حذف شده و go به goes تبدیل شده. خیلی راحت. به خاطر داشته باشید که اگر سوالمون do و یا does و یا did داره کلن از جمله حذف میشن و اثرشون میاد روی فعل. یعنی چی؟ اگر does داشته باشیم فعل es و یا es میگیره. اگر did داشته باشیم فعل به گذشته میره و اگر do داشته باشیم هیچ تغییری در فعل انجام نمیگیره. بیایم مثالهای بیشتری از فعل مدال داشته باشیم. Will you call him now? الان بهش زنگ میزنی؟ Tell me if you will call him now. به هم بگو که اگر میخوای الان بهش زنگ بزنی. Should I buy this game? این بازی رو بخرم؟ I want to know if I should buy this game. میخوام بدونم که آیا این بازی رو بخرم؟ پس can I به I can تبدیل شده. Will you? You will. Should I should. فعلهای to be. Is John talking on the phone? جان داره با تلفن صحبت میکنه. I want to know if John is talking on the phone. میخوام بدونم که آیا جان داره با تلفن صحبت میکنه. Are they going abroad? آیا اونا دارن میرن کشور خارجه؟ Can you tell me if they are going abroad? میتونی به من بگی که آیا اونها دارن میرن کشور خارجه؟ Are you from Iran? Please tell me if you are from Iran. لطفاً به هم بگو که اگر ایرانی هستی. Is John? John is. Are they? They are. Are you? You are.
Does he go to work؟ مثل مثالی که با هم دیگه کار کردیم. I'd like to find out if he goes to work. ترجمه: میخوام بدونم یا با پی ببرم که آیا او به سر کار میره؟ Did she buy the coat? Do you have any idea if she bought the coat? Did she buy the coat? آیا او کت رو خرید؟ Do you have any idea if she bought the coat؟ یعنی آیا ایده‌ای داری و یا میدونی که آیا او کت رو خرید؟ Do you like this color؟ این رنگ رو دوست داری؟ I don't know if you like this color. نمیدونم که آیا تو این رنگ رو دوست داری؟ Does he go تبدیل شد به he goes. Does حذف شده و فعلمون es گرفته. Did she buy؟ did حذف شده و buy به قسمت دومش یعنی پس تبدیل شده. Bought. Do you like this coat؟ فقط do از جمله حذف میشه و فعل هیچ تغییری نمیکنه. حالا برای تمرین دوباره مثل ویدیو قبلی میخوام که این ویدیو رو پاس کنید و حدود 3-4 دقیقه به خودتون وقت بدید تا این سوالات رو با استفاده از این اجزای اضافی به سوالات و یا جملات غیر مستقیم تبدیل کنید. اوکی؟ اگر این کار رو انجام دادید بیایید با هم دیگه چکشون کنیم. Can she swim really fast؟ آیا او خیلی سریع شنا میکنه؟ I don't know. نمیدونم. I don't know if she can swim really fast. نمیدونم که آیا او خیلی سریع شنا میکنه. Is the boy going to school؟ پسر داره میره مدرسه؟ Do you know؟ آیا تو میدونی؟ Do you know if the boy is going to school؟ میدونی و یا خبر داری که بچه پسر داره میره مدرسه؟ Did you write the letter؟ نامه رو تو نوشتی؟ I want to know. میخوام بدونم. I want to know if you wrote the letter. میخوام بدونم که آیا تو نامه رو نوشتی؟ Does Sarah drive to work؟ سارا با ماشین میره سر کار؟ I don't care. برام اهمیتی نداره. I don't care if Sarah drives to work. برام اهمیتی نداره که سارا با ماشین میره سر کار. Will you pay for it؟ پولشو میدی؟ Tell me. به من بگو. Tell me if you will pay for it. به من بگو که آیا پولشو میدی؟ خیلی راحت. و در آخر یک چیزی رو در ذهنتون داشته باشید که به جای if که توی این جملات و یا سوالها به کار میره میتونیم از کلمه whether هم استفاده کنیم. یک تفاوت کوچولو در فرمالیتی و یا رسمیت وجود داره که whether یک مقدار از استفاده if فرمالتر و یا رسمی تره. Thank you very much. If you liked the video, please subscribe and stay with us. Good luck. Hello everyone, back with another video. سلام. امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یه ویدیو جدید در خدمت شما هستم. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه گرامر پسیو رو کار کنیم. پسیو به معنی جمله مجهوله. قطعا توی گذشته جملاتی مثل کامپیوتری ساخته شد، فردی ربوده شد رو شنیدید که این جملات بیشتر روی کاری که انجام شده تمرکز دارن تا کسی که این کار رو انجام داده. این جملات رو اگر ببینید The janitor cleans my office 3 times a week. سرایدار اتاق کارم رو هفته‌ای 3 بار تمیز میکنه. پس که کننده کاری توی جمله وجود داره که این کار رو انجام میده. این جمله معلومه، اکتیو بهش میگن. جمله معلوم جمله‌ای که کننده کار توی تمرکز جمله باشه، جزء اصلی جمله باشه. ولی جمله پایینی رو ببینید. My office is cleaned 3 times a week. یعنی اتاق کارم هفته‌ای 3 بار تمیز میشه. توی این جمله دیگه از جنیتر خبری نیستش. درسته، میدونیم که جنیتر این کار رو انجام میده ولی فوکس و یا تمرکز جمله بر روی چیزی که روش کار انجام شده و همون my office. به 2 تا مثال دیگه نگاه کنید. The British built this factory in 1989. بریتانیایی ها این کارخونه رو سال 1989 ساختن. این کارخونه سال 1989 ساخته شد
پس بریتانیا یا the British کاملا از جمله حذف شده. Hollywood releases hundreds of new movies every year. هالیوود سالانه صدها فیلم منتشر میکنه. Hundreds of new movies are released every year. صدها فیلم جدید هر ساله ریلیس میشن، منتشر میشن. پس اگر توجه کرده باشید توی جملات آبی که جملات پسیو هستن، کننده کار وجود نداره. به خاطر اینکه تمرکز جمله روی کاری که انجام شده است، نه کسی که این کار رو انجام داده. حالا جملات پسیو رو چجوری تشکیل بدیم؟ برای اینکه بفهمیم اجزای جمله چه چیزایی هستن، باید بدونید که آبجکت به مفعول جمله میگن. آبجکت چیه؟ چیزی و یا کسی که روش کار انجام میشه. به این جمله دقت کنید. The janitor cleans my office. سرایدار اتاقم رو تمیز میکنه. سرایدار کننده کار ماست و او یه کاری رو انجام میده که کارش تمیز کردنه. چه چیزی رو تمیز میکنه؟ My office. اون چیزی که روش کار انجام میشه my office. پس my office به عنوان مفعول جمله هستش. The British built this factory. بریتانیایی ها این کارخونه رو ساختن. بریتانیایی ها فاعل و یا کننده کار هستن. یک کاری کردن. ساختن چی رو؟ This factory. Hollywood releases hundreds of new movies every year. هالیوود صدها فیلم سالانه منتشر میکنه. چه چیزی منتشر میکنه؟ New movies. کل عبارت hundreds of new movies میشه مفعولمون. پس مفعول چیزی و یا کسی که روش کار انجام میشه. به فرض من با تو صحبت میکنم. با چه کسی صحبت میکنم؟ با تو. من ماشینم رو دارم تعمیر میکنم. چه چیزی رو دارم تعمیر میکنم؟ ماشینم رو. پس او و یا یک چیزی که روش کار انجام میدیم میشه مفعول ما. The janitor, the British, Hollywood تماما فاعل های جمله هستن که کننده کار به شمار میان. این جای خالی رو فعلا ایگنور کنید. بریم past participle verb. حالت سوم فعل. سه نوع حالت فعل داریم. infinitive به معنای مصدر یا حالت خام یک فعل. past simple به معنای گذشته ساده و past participle به معنای گذشته سوم. فعل go رو در نظر بگیرید. go, went, gone. gone میشه past participle فعلمون. در تمامی جملات پسیو از فعل past participle استفاده می کنیم بدون استثناء. دوباره توجه کنید. object مفعول جمله است. در این جملاتی که ما داریم office, this factory, hundreds of new movies مفعولای ما هستن. اگر بخوایم به راحتی مفعول یک جمله معلوم رو پیدا کنید از خودتون بپرسید بعد از فعل یک what و یا یک who قرار بدم چه اتفاقی میفته؟ The janitor cleans what? janitor سرایدار چی رو تمیز میکنه؟ My office. My office. The British built what? This factory. Hollywood releases what? Hundreds of new movies. پس بعد از فعل خودتون یک چه چیزی را و یا چه کسی را قرار بدید مفعول جمله رو پیدا میکنید. به فرض من با دوستم صحبت میکنم. من با چه کسی صحبت میکنم؟ دوستم. من آب مینوشم. من چه چیزی مینوشم؟ آب. object چیزی و یا کسی که روش کار انجام میشه. past participle حالت سوم فعله. حالت سوم فعل cleaned هستش چون فعل با قاعده است گذشته و گذشته سومش ایدی میگیره. built حالت سومش دقیقاً مثل خودشه. built حالت infinitive built و همچنین فعل
یه فعل با قاعده که ایدی میگیره. released. پس فعلهای clean، built و release فعلهای جمله هستن که باید توی جملات مجهول به حالت سوم برگردن. پس جمله اول کاری که انجام بدیم میای آبجکت جمله رو یعنی مفعول جمله رو میذاریم اول. My office. پس سرایدار چه چیزی رو تمیز میکنه؟ My office. پس پارتیسیپل فعل clean چیه؟ Cleaned. و بقیه جمله 3 times a week. بین مفعول و فعل چه چیزی قرار میگیره؟ توی حال ساده و گذشته ساده ما از فعل to be استفاده میکنیم. یه ریمایندر، فعلای to be فعلایی هستن مثل am، is، are و یا برای گذشته was، were. ما بر طبق این که آبجکتمون جمعه و یا مفرده از فعل to be مناسبش استفاده میکنیم. پس اولین کاری که کردیم ما my office رو که مفعول جمله است آوردیم اول و فعل clean رو به کار بردیم به خاطر اینکه پس پارتیسیپله. بین این دوتا چه چیزی قرار میگیره؟ is. My office یک اسم مفرده. My office is cleaned 3 times a week یعنی دفتر کارم هفته‌ای 3 بار تمیز میشه. جمله دوم به خاطر اینکه جمله توی گذشته است ما دیگه از am و is و are استفاده نکردیم و از was استفاده کردیم. چرا where نشد؟ This factory این کارخونه یک اسم مفرده. Was استفاده شده. This factory was built in 1989. و جمله آخر Hundreds of new movies are released every year. صدها فیلم هر ساله منتشر میشن. By Hollywood. به وسیله هالیوود. جملات مجهول میتونن کننده کار رو هم توی خودشون داشته باشن. با اضافه کردن preposition و یا حرف اضافه by میتونی کننده کار رو داشته باشید. یک سوالی پیش میاد. سوالی پرسیده میشه ما اگر داریم جمله مجهول تشکیل میدیم که توش کننده کار وجود نداره و مهم نیست، چرا با عوض کردن فرمت دوباره میایم مینویسیم by به علاوه کننده کار؟ یکی از درک‌های جملات مجهول اینه که جملات مجهول معمولاً از نظر بار رسمیت بالایی دارن. جملات مجهول جملات رسمی تری نسبت به جملات معلوم هستن. by به وسیله someone یه نفر or something یا یک چیزی. میتونستیم بگیم The British built this factory in 1989 تغییر کنه This factory was built by the British in 1989 یا My office is cleaned by the janitor 3 times a week. و حالا موقع تمرین. توی این مرحله میخوام به خودتون 5 دقیقه وقت بدید این ویدیو رو پاس کنید و جملاتی که اینجا نوشته شده رو به جملات مجهول تغییر بدید. ترجمه جملات George writes 3 books every 6 months. جورج هر 6 ماه 3 تا کتاب می نویسه. Sweden exports chocolate to a lot of countries. سوئد به تمامی کشورها به خیلی از کشورها شکلات صادر میکنه. I blew all the balloons at the party. من تمامی بادکنک‌ها رو توی پارتی باد کردم. My father drove an old car around the field. پدرم یک ماشین خیلی قدیمی رو تو دور محوطه روندش. A bulldog bit my hand last night. یه بولداگ دست منو دیشب گاز گرفت. همین الان ویدیو رو پاس کنید و جملات رو به جملات مجهول تغییر بدید. George writes 3 books every 6 months. 3 books are written every 6 months. 3 کتاب هر 6 ماه نوشته میشن. 3 books 3 کتاب written حالت سوم فعل write are فعل to be. Chocolate is exported to a lot of countries. Chocolate مفعول ماست. Exported حالت پس پارتیسیپل فعل export is فعل to be. All the balloons were blown. تمامی بادکنک‌ها باد شدن. An old car was driven around the field. یک ماشین قدیمی
دور محوطه رانده شد. My hand was bitten last night. دستم دیشب گاز گرفته شد. Hello everyone, I hope you're all doing well. سلام، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. ادامه ویدیوهای گرامر مجهول رو اینجا داریم. ویدیو دوممونه. اگر ویدیو اول رو نگاه نکردید میتونید اینجا کلیک کنید و ویدیو اول رو ببینید. در ادامه جملات مجهول ما میخوایم زمان آینده رو با همدیگه به مجهول تبدیل کنیم. I am going to paint my room next week. میخوام هفته بعد اتاقم رو رنگ کنم. یک یادآوری بکنم برای شما که آینده میتونه از فعل to be going to استفاده کنه و یا فعل will. اگر موقعی که از فعل will استفاده میکنین معمولاً به این معناست که قطعیت زیادی وجود نداره، مثل شاید، maybe، perhaps. اگر میخوایم بگیم که احتمالاً فردا، احتمالاً هفته بعد، شاید بعد از ظهر یک کاری رو انجام بدم، ما از کلماتی مثل maybe، perhaps یا probably استفاده میکنیم به علاوه مدال will. اما اگر بگیم برنامه‌ای دارم یا قصد انجام کاری رو دارم که قطعیتش خیلی بیشتره، از to be going to. I am going to paint my room next week. هفته بعد میخوام اتاقم رو رنگ کنم. این جمله تبدیل شده به My room is going to be painted next week. Maybe the manager will fire some employees. شاید مدیر چند تا از کارکنان رو اخراج کنه. Fire، اخراج کردن. Maybe some employees will be fired. شاید چند تا از کارکنین اخراج بشن. اگر ویدیو قبلی رو نگاه کرده باشید، فکر میکنم که بدونید چه تغییری انجام شده. اما یک بار دیگه، برای تشکیل جملات مجهول چه تغییری توی جملات ایجاد میکنیم؟ شما باید بدونید که برای درست کردن جمله مجهول، آبجکت و یا مفعول اون جمله رو باید در بیارید. آبجکت و یا مفعول چه چیزیه؟ اون چیزی که شما روش کار انجام میدید. میتونه یک کس باشه و یا یک چیزی. شما به راحتی میتونید مفعول و یا آبجکت یک جمله رو پیدا کنید با گذاشتن WH what یا who بعد از فعلی که تو جمله دارین. فعلی که ما اینجا داریم چیه؟ I am going to paint my room next week. Paint فعلمونه به معنای رنگ کردن. Maybe the manager will fire some employees. Fire به معنای اخراج کردن. بعد از paint و یا fire شما اگر کلمه what یا who رو بذارید میتونید مفعول رو پیدا کنید. I am going to paint what. چی رو میخوام رنگ کنم؟ My room. Maybe the manager will fire some employees. Will fire who? Some employees. چه کسی را و یا چه چیزی را؟ شما یک جمله فارسی در نظر میگیرید. من اتاق رو جمع کردم. چی رو جمع کردم؟ اتاق رو. من کتاب هام رو جمع کردم. چی رو جمع کردم؟ کتاب هام رو. من یک نامه خواهم نوشت. چه چیزی خواهم نوشت؟ نامه را. آبجکت به عنوان مفعول چیزی و یا کسی که روش کار انجام میگیره. این جای خالی رو فعلا در نظر نگیریم. بریم سراغ پس پارتیسیپل. حالت سوم فعل پس پارتیسیپله. یک ریمایندر. فعل سه حالت داره. اینفینیتیو به عنوان مصدر یعنی حالت خام فعل. سیمپل پاست گذشته ساده. پس پارتیسیپل گذشته سوم. گذشته سوم رو شما باید یاد بگیرید. فعلای با قاعده گذشته سومش راحته. یه ایدی میگیرن. Painted, fired, laughed, watched. ولی فعلایی که بی قاعده هستن کاملا عوض میشن. مثل فعل go که گذشتهش میشه went و گذشته سومش میشه gone. پس تو این جملات ما آبجکتی که داریم my room و some employees هستن. چه چیزی را رنگ خواهم زد؟ My room. چه کسی را یا چه کسانی را اخراج خواهد کرد؟ Some employees. و فعل هایی که داشتیم paint و fire هستن. گذشته سوم paint painted و گذشته سوم fire fired.
پس ما توی جمله اول فاعلمون objectمون my room و painted پس پارتیسیپل فعلمونه next week هم ادامه جمله. حالا اینجا چه چیزی قرار میگیره؟ ما توی آینده از مدال ها استفاده میکنیم. مدال هایی که اینجا استفاده شده توی جملاتمون will و to be going to هستن. اگر توجه کنید بین object و past participle ما مدال به علاوه be رو داریم. چه معنایی میده؟ یعنی تمامی فعل های مدال مثل will، can، could، might و فعل های مدال دیگه و to be going to اینجا میان به علاوه be. توی این جمله my office که مفعولمون بود، painted که فعل past participle بود is going to be وسط میاد. My office is going to be painted next week. یعنی اتاقم هفته بعد رنگ خواهد شد. ما to be going to رو داریم به علاوه فعل be. ما to be going to رو مثل فعلای مدال در نظر میگیریم. Maybe some employees will be fired. Maybe some employees, object, fired, past participle, will be is this model plus be. توی این گرامری که کار میکنیم یک مقدار میخوایم در مورد فعلای مدال هم صحبت کنیم. فعلای مدال منحصراً برای آینده نیستن. برای هر زمانی میتونن به کار برن. can، could برای گذشته، might برای آینده میتونه استفاده بشه. پس شما اگر فعل مدالی توی جملاتون داشتین که به مجهول بخواین تبدیلش کنید، خیلی راحت اون فعل مدال رو میارید و be بعدش میذارید. will be، can be، could be، might be، to be going to be که میشه is going to be یا are going to be. مثال هایی در مورد فعلای مدال. He can write 2 books each year. او میتونه سالانه 2 کتاب بنویسه. اگر به این جمله دقت کنید 2 books can be written each year. 2 books. این چیه؟ مفعولمونه. از کجا پیداش کردیم؟ بعد از فعل شما یه what اضافه کنید. He can write what. چه چیزی میتونه بنویسه؟ 2 books. پس 2 books میشه مفعول. Written گذشته سوم فعل write. 2 books can model be written each year. سالانه 2 کتاب میتونه نوشته بشه. I might make some food today. احتمالاً یه مقدار غذا درست کنم. might یک فعل مداله به معنای احتمالاً، شاید. Some food. I might make what? Some food. Some food made. گذشته سوم فعل make. Some food might be made today. یک مقدار غذا احتمالاً امروز درست بشه. و حالا میرسیم به تمرین ویدیو. مثل تمامی ویدیوها ازتون میخوام که این ویدیو رو پاس کنید و این جملات رو به مجهول تبدیل کنید. ولی قبلش بیایم با هم دیگه ترجمه این جملات رو کار کنیم. We will eat some of the chicken tonight. امشب یک مقدار از مرغ رو میخوریم. My father is going to fix the car today. پدرم میخواد امروز ماشین رو تعمیر کنه. Jack and Jill are going to blow the candles. جک و جیل میخوان که شمعها رو فوت کنن. They might report the news. آنها احتمالاً اخبار رو گزارش کنن. این ویدیو رو پاس کنید. حالا ببینیم چه تغییراتی توی جمله ایجاد شده. Some of the chicken will be eaten tonight. یک مقداری از مرغ امشب خورده میشه. Some of the chicken کلش some of the chicken میشه مفعول ما. Some of the chicken مفعول ماست. We will eat what? Some of the chicken. Will be eaten. Eat, ate, eaten. The car is going to be fixed today. My father is going to fix what? The car. The car is going to be fixed today. امروز ماشین تعمیر خواهد شد. The candles are going to be blown. The candles مفعول
are به خاطر اینکه candles جمعه going to be blown فعل blow به معنای فوت کردن یکی از معنای فعل blow به معنای فوت کردنه گذشتش blew گذشته سومش blown The news might be reported on TV The news object might is our model verb be reported report reported reported The news might be reported on TV means اخبار ممکنه که توی تلویزیون گزارش بشه. در ویدیوهای آینده به زمانهای دیگه و مجهول اون جملات میرسیم. Thank you very much. If you liked the video, please hit subscribe. And good luck.